آگاهی دارد و اکنون قوه آزمایی پهلوانان در وزن تا 90 کیلو باز ادامه خواهد یافت. در این وزن تعداد اشتراکچیان راستی خیلی زیاد است و در دور اول یگان نفر آزاد نیست. نظربک زاده آزادبک نامش و نظرов حق نظر با میرزایوف از شهر دوشنبه اینها جفتی اولی میدانداری وزن 90 کیلو رو تشکیل میدهند. متانت نظربک زاده را راستی در مسابقات بین المللی جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در رشته جودو سال 2022 ما شاهد بودیم که بسیار هم از خود استعداد و مهارت والا نشان داد. در مبارزه هر دو پهلوان الان نتیجه یا امتیاز نیست. کوشش سبزعلیوف چندان خوب به نظر نمی رسد. این اگر اشتباه نکنم پرویز سبزعلیوف شاید از سلاله سبزعلیوف های ناحیه ونگ باشد. فکر میکنم قیافش خیلی با بهروز سبزعلیوف مانندی دارد و از بالا از کمربندی رقیب داشتن برای سبزعلیوف امکان پذیر است. اما آزادبک آن هنری که قبلا در مسابقات سطح بین المللی چون اشاره کردیم نشان داد، از آن مهارت و استعداد این چهره حالا یگان نشانه نیست. کشتینگیریش راستی سست است. داور همین را خوب مشاهده کرد. لکی به آزادبک شیدای دویم را داد. پرویز سبزعلیوف در ادامه رقابت چون دقیقه دویم فرصت خوب یا امکانیت مساعد را برای ادامه حرکت بعدیش خیلی خوب به وجود آورد، اما آن را سپس صرف نظر کرد چون که مقاومت آزادبک در این روند خیلی بهتر بود. حرکت های آزادبک هم به طور کسبی خوب به نظر نمی رسند. در استفاده این اصول اندکی موازنت را یا فاصله را هم صرف نظر میکند. چندان اوج هنر هر دو پهلوان را ندیده ایستاده. سلیم احمد با پرویز چند دفعه اشاره دیگر کرد. وزری را در 15 ثانیه آخر یک لحظه خیلی مناسب برای آزادبک فراهم شد. مجازاتش کردم و نهایت توانست که از خود همون بسیار هم عکس عمل دورگردی پرویز سبزعلیوف به مقصد موافق بود. وضعیت را به مشکلی برطرف کرد اما ناکام شد و در این دیدار آزادبک نظربک زاده غالب آمد. حالت تکرار رو بعد چند لحظه البته تماشا خواهیم کرد. با همین ترتیب، با همین شکلی که ما چون حلوک بیرونه رو ببینیم خیلی هم در سطح ضروری
озодбек назарбекзода хуб истифода кард ва ба марҳилаи дуюм рафт. ба марҳилаи 1/8 ниҳоӣ оламафрӯз абдураҳмонов бо ҳайдаралӣ шоёв инҳо акнун ба майдон баромаданд. аз маҳорати оламафрӯз метавонем якчанд сухан гӯем, аммо дар хусуси истеъдоди шоев ростӣ маълумоти бештаре ҳам мавҷуд нест, аммо майдон нишон медиҳад. оламафрӯз бо роҳбарии шералӣ бозоров тамринҳои худро ба роҳ мондааст ва ин паҳлавони раштиро ростӣ мо хуб намешиносем. ҳаракат ё доштани дасти рости оламафрӯзро чун инҷо ихтиёр кард, аммо барои ҳаракати баъдиаш боз малакаи дигар ё ҳунари дигар тақозо мешавад. ҳайдаралӣ шоёв паҳлавононеро имрӯз албатта мо маърифӣ мекунем, ки инҳо аз марҳилаи аввал муваффақ буданд ва ҳаққи ширкат дар мусобиқаи имрӯзаро албатта пайдо карданд. канори роси майдон акнун боз ҳам пурқувваттар мешавад аз ҳисоби суратафзоии ҳунари оламафрӯз абдураҳмонов. ҳайдаралӣ шоёв як огоҳӣ дорад, ҳарифро тела дода аз майдон берун мекунад. аз майдон берун шудани оламафрӯз доварро ҳам бетараф нагузошт. ба ин паҳлавон довар аз вилояти мухтории кӯҳистони Бадахшон Ниёз Асматбеков шидо дод. натиҷаи рақобат ҳоло маълум нест, аммо дар муҷозот дар иштибоҳ ҳам малакаи паҳлавонон инҷо баробариро нишон дода истоданд. оҳиста оҳиста акнун шумораи мухлисон ҳам бештар мегардад. гӯштингирии ҳарду варзишгар суст аст. довар агар ба ҳарду шидо диҳад, нодурустии ҳаракати паҳлавони кабудпӯш ба он замина гузошт, ки довар шидои дуюмро ба ӯ диҳад. ҳайдаралӣ шоёв маълум аст, ки аз таҷрибаи ғании мураббиёни соҳибтаҷриба бо маҳорат чандон воқиф нест. инро ҳам рафти майдондорӣ дигарбора нишон медиҳад. боз ҳам нодуруст дошт, амалаш хато буд. шидои сеюм гирифт ва аз майдон ронда шуд. оламафрӯз абдураҳмонов дар дидори аввал ғолиб омад ва ба марҳилаи 8 ниҳоӣ рафт.
جوانان ایردانوف علیشیر و مرادوف اکمل دعوت کرده می شود. اکمل اشتراکچی بازی های المپی، برنده مدال نقره قهرمانی آسیا در میان جوانان، استاد ورزش درجه بین المللی، اشتراکچی مسابقه های زیادی گرند سلم، گرند پری و همچنین در قهرمانی جهان در باکو یک پرتافت اکمل هم به فهرست پرتافت های بهترین شامل شد. اکنون اکمل یک کوششی که اینجا شروع کرد، پشتناکی هوا دادن رقیب در این جریان اندکی کار اکمل رو میتوانست در این جریان که آسانتر کند. راستی علیشیر را نمیدانیم، این از شهر دوشنبه اینجا پایتخت رو معرفی میکند. وزری هست، فکر میکنم هست وزری، نظر من شاید اشتباه کنم. حالا یک فرصت پیدا میشود که این لحظه این حالت رو ببینیم. داور نیاز دارد به حالت تکراری. وزری بود. بله، بعد از بازدید نواری تکراری ما میتوانیم که این حالت رو دیگر باره شرح دهیم. حرکت از کجا شروع شد؟ میتواند که برای بیرون از میدان بودن آغاز حرکت داور اندیشه دیگر داشته باشد، اما پرتاب در جریان نیروسنجی خیلی مناسب بود. به خاطر اینکه یک لحظه توقف میکنیم، یک لحظه منتظر میشویم که داوران چی خلاصه گیری میکنن. اگر از میدان بیرون برآمدنش را به این نوبت گیرند، نمیدانم دیگر این پرتافت کاملا به وزری ارزش دارد. وقت اندکی طول کشید. وزری هست دقیقاً چون گفتیم مشخص بود. دیگر داور هم باید زود دو دلگی خود را نشان نمیداد و کاملا در رفت نیروسنجی از پرتافت پهلوان کبود پشت بسیار این حالت دیگری مناسب. پون اکمل مرادوف در دوری اول غلبه را به دست آورد و به مرحله 8-1 نهایی رفت. میرزا شریف اسمتوف و مزمیر کریمزاده حالا به میدان میبرایند. میرزا شریف اسمتوف نماینده ولایت سوخت، انا همین چهره با خلعت سفید است.
Karimzoda Muzammir. Muzammir از شهر دوشنبه مزمیر با راهبری رزق‌الدین رجب مشورزی میکند. برادری ابوبکر یکابیر است. حالا رجوعی محمد شریف اسمتov برای حرکت اولین نتیجه بخش بود. مزمیر خیلی جوان است. تنها 19 سال دارد. اگر اشتباه نکنم 18 یا 19 سال در میان جوانان مهارت خوبی خود را هم نشان داده بود در چمپیونات کشور در مسابقات مختلف. بسیار هم اینجا فرصت مناسب را اسمتov دریافت و صاحب امتیاز ایپان شد. چرا مزمیر خود را اینقدر آزاد گذاشت؟ مثل آنه که بسیار هم بله راستی از این چهره ما باز هم امیدهای داشتیم. به هر نوع اسمتov که تجربه خوب دارد، اما مزمیر فکر میکنم که به آسانی باید دچار ناکامی نمیشد. از آن هنرنمایی، از آن تجربه که ما بیشتر در میان ببینید چه طرزی استفاده اصول که خیلی آسان، خیلی مزمیر تیار نبود در این لحظه که خود را دفاع کند و با همین ترتیب اکنون اسمتov به مرحله دیگر می رود. اسلام‌الدین زاده اسلام‌الدین از دسته شهر و ناحیه های تابع مرکز و تویچیبک شریپov حالا در میدانند. تویچیبک حالا که بیرون را اینجا خواست که خوب استفاده کند، رقیبش هم خود را کنار گذاشت. این حالت چندان مناسب نبود برای تویچیبک. از همین نقطه نظر او صاحب امتیاز نشد و کار در این زمینه باز تقاضای دیگر دارد. انا این لحظه وزری را با آسانی مال خود کرد. اسلام‌الدین زاده اسلام‌الدین نماینده شهر و ناحیه های تابع مرکز و یادآور میشم که هر نفری که اینجا معرفی می شود اینها با همان اصطلاحی که از غلبال استادان و متخصصان گذاشتند، اما مرحله به مرحله جای خود را مشخص کردند. در دوره های اساسی انتخابی غالب آمدند و سپس به چمپیونات جمهوری تاجیکستان راه خط گرفتند. وزری ایپان بله تویچیبک شریپov در این رقابت با آسانی غلبه را مال خود کرد و به دوری دیگر راه یافت. یرمتov جمعخان از دسته خطلانی یک و زیدالله جان زیداللهیف
Yormatov Jumaxon va Zaydullajon Zaydullayev. Zaydullajon az noҳияи Рашт ҳоло паҳлавонон андаке таваққуф доранд. Файзулло Ҳабибуллоев, Хусравшоев, Сафар паҳлавон, варзишгари собиқадори ноҳияи Хуросон ва чеҳраҳои собиқи варзиши кишварро инҷо ҳам манзур карданд ва дар хусусе ки бисёр дар сатҳу сифати баланд беҳтар кори доварон низоми идоракунӣ чорабинӣ бисёр ҳам хуб. имрӯз афроде ки як муҳаббати хоса ба гӯштини ҷудо доранд хеле дар инҷо зиёданд. ин аз он далолат мекунад ки ҷараёни муборизаҳо хеле ҷолибу диданиву ибратбахшанд ки аксари онҳо албатта бо ҳузури мухлисон ва ҳаводорони гӯштини ҷудо баргузор мегарданд. майдон алон ин маҷмӯаи бошукӯҳи қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши ёгии шаҳри душанбе хубу босифату дар сатҳи баланд дор гардидани чорабинӣ ҳар як чорабинӣ на танҳо чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва балки байналмилалӣ ҳам мусоидат мекунад. хушбахтона дар фаъолияти варзиши кишвар дар таърихи варзиши меҳан ҳам бори нахуст дар ҳамин маҷмӯаи бошукӯҳи варзишӣ ибтидои моҳи июн мусобиқаи гран-при баргузор мешавад ки ин рӯйдоди фарахбахш ва навгонӣ дар соҳаи варзиш ва алахусус ҷудои меҳан хоҳад буд. намояндагони беш аз 60 кишвари дунё ба тоҷикистон меоянд, ҳам бонувон ва ҳам мардон. паҳлавоне ки инҷо маърифӣ шуданд ҳоло ҳам ба майдон набаромаданд, андаке вақтро кашол дода истоданд. ин ба ҳамон низоми дурусти мураббиён ки бештар шогирдони худро вобаста кунанд ки баробари ҷуфти дигар боз ҷуфти навбатӣ ҳам омода бошад ки таваққуф ва фурсатҳои танаффус аз миён бардошта шавад. ҳар ду паҳлавон аз иҷромаи рақобатҳо маҳрум шуданд. фарзин соҳибназаров аз вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ва Сомон Кишваров. کشورов سامان از دسته دوشنبه هنرنمایی میکند.
پهلوانی که این رو میدونیم زوده رشت است، در شهر یکاترینبورگ تمرین میکرد. نواکت به تاجیکستان آمد که در چمپیونات جمهوری شرکت ورزد. کشور در این دور بدون مبارزه بنابر سبب به میدان نبرآمدن حریفش فرزین از ولایت مختار کوهستان بدخشان غالب اعلان می شود. حکیموف کرامت الله و عزیز اکرموف. اکنون پهلوانانی که معرفی می شوند ورزشگری سفید پوش رو ما خوبتر می شناسیم. کرامت الله حکیموف رو و در برابر کرامت الله باز چهره های نو هم امروز روی میدان می آیند. یکی از اینها عزیز اکرموف از دسته شهر و ناحیه های تابع مرکز. کرامت الله در جمهوری موقع خاص خود را دارد. در وزن 90 و 100 کیلو هم هنرنمایی میکرد. تحت رهبری عباس عطایی این ورزشگر الان مشق ورزی میکند. قامت بلند، جسارتش بسیار خوب است. هویت شایسته وطنداری دارد. راستی در رشت وقتی محسن اسامیدینوف به میدان برآمد پهلوانان ما گران وزن ها نبودند و چند دفعه که معرفی شد پهلوانان تاجیکستان به میدان بیاید و کرامت الله راستی با پهلوان گران وزن و 5 کرات قهرمان جهان در کورش میدانداری کرد. نیروسنجی نمود که بسیار هم مخلصان و هواداران گوشچین ملی این اراده متین او را خوش پذیرفتند. حالا در تلاش کرامت الله اکنون امکانیت های مناسب برای امتیازی اول نیست، هرچند که حریفش کم تجربه است، اما کرامت الله شاید دقیقه های اول اندکی سوز گوشتین گیرد و بعدا حرکت های بهتری خود را منظور کند. از این موقع کرامت الله نه از میدان بیرون شدن. داور از بس که حرکت است اینجا اشاره نکرد، اما ببینید که چگونه کرامت الله از این وضعیت میبراید یا خود را چگونه بله برآمد. اکنون رقیب را میتواند اینجا دچار ناکامی سازد با همان فرصت حالت نگاه داشته استحکامی فرصتی به تخت پشت رقیب را البته 10 ثانیه وزری را مال خود کرد. چاکن زیر چاک شده این کار را خود شروع کرده. اولا پهلوان کبود پوشی دسته شهر و ناحیه های تابع مرکز و بعدا زیر چنگال کرامت الله ماند و رقابت را باخت. از رقابت پهلوانان 2.5 دقیقه پشت سر شد. کرامت الله
лолахонов ҷамшед ғолибро боз ҳам маърифӣ кард. ана ҳамин лаҳзаи хеле мушкил барои Кароматулло буд ва баъдан муваффақ шуд. Фаридун Устопиров, довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ. Каримов Давлатшоҳ ба майдон омад. ҳарифаш Одиназода Зикрулло андари майдон нагардид ва бидуни мубориза Каримов дар ин ҷо ғолиб шуд ва ба даври 8 финалӣ рафт. Маҳмадиев Раҷабалӣ, Маҳмадиев Раҷабалӣ бо ҳамроҳии Юнусов ҳоло ба майдон меоянд. Раҷабалӣ аз шаҳри Душанбе аст. ورزشگری که خلعت سفید دارد. خالمراد از دسته خطلان 1، یونسوف با خلعت کبود است. рафти майдондории паҳлавонон акнун андаке бояд дигартар бошад, чунки мо дар марҳилаи дуюми ин мусобиқот қарор дорем, яъне дар даври дуюми рақобатҳо. бале даври аввалашон сипарӣ шуда истодааст, аллакай барои даври дуюм инҷо 8 нафар роҳати худро соҳиб шуданд ба марҳилаи 8 ниҳоӣ. 8 нафари дигарашон ҳоло ҳам талош доранд. маҳмадиёв иштибоҳи начандон дағал кард, аммо муҷозот ҳам шуд. фаридун Устопиров, ин сулолаи Устопировҳоро ҳатто тамошобинон ҳам хубтар, мухлисон ҳам бештар медонанд. дар ин вазн ҷаҳонгир Маҷидов ва ҳамчунин Комроншоҳи Устопириён тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳонӣ маърифӣ месозанд. умуман ҳайати мунтахаби тоҷикистон дар чемпионати мамлакат ширкат надоранд. инҷо ҳам матлаб ва ҳадафе ки чун баён карданд ки дар муайян кардани дигар чеҳраҳо боз имкониятҳо хуб фароҳам мешаванд. ва ҳайати мукаммали тоҷикистон имрӯз ва дирӯз ҳам дар вазнҳои мухталиф ба ҳарду барои нодуруст доштан шиддот дод фаридун Устопиров. яъне бидуни чеҳраҳои саршиноси
جودوی کشور چمپیونات امسال سپری خواهد شد. یونسوف پهلوان شهر بختر حرکتش در لحظه مناسب خوب شروع شد. قوازمای هر دو پهلوان از نظر کسبی چندان مناسب نیست و هر دو اگر نادرست داشت پهلوان خوتلان شیدو گرفت. دیروز در وزنهای 60 و 66 و 73 کیلو بسیار هم نیروسنجی و آزمایی های جالب و عبرت بخش را ما دیدیم. حالا نه راستی در میان پهلوانان وزنشان تا 90 کیلو البته چهره های خوب هم هستند با استثنای پرتافت خیلی خوبی اکمل مرادوف که در جفت دوم وارد میدان شد. دومین جفت در آغاز مسابقات. دیگر حالا میبینیم کشمکشی های چندان دقت جلب کننده هم نیستند و من اصول دقت جلب کننده بودنش لازم است. کشمکشی هرگز هم گاه ممکن است این حرکت ها این تلاش ها بیشتر با یک مسئولیت جدی رنگی دیگر گیرد. پای در پای دریافت فرصت مناسب و ویژه همون گوناگون اصول ها مورد استفاده قرار گیرند. اگر اون جوهر نباشد در نهاد پهلوان انا همین طوری که ما میبینیم کار به نتیجه صورت خواهد گرفت. با هر دو هم دو شیدایی دارند. اینجا اکنون تقدیر رقابت رو من فکر میکنم همین آگاهی حل فصل میکرد چون که نیست در ضمیر این دو چهره آن روشنی تشبسکاری هایی که باید خوبتر نمایان باشد موجود نیست. یونسوف شیدو گیرد کار انجام یابد. حالا داور این نقطه رو هم مورد نظر قرار نداد. پهلوان ختلانی با شکم افتید خود رو ضعیفتر سستر نشان میدهد. اندک بیشتر نیو کمی نسبت به محمدیف. عمل اجرا کردن لازم. عمل جودو تقاضا ندارد که ورزشگر سست ضعیف و بی‌طرف باشد. سست‌ترین گوشتین ضعیفترین رقابتی که تماشابینان رو هم خسته کرد همین بود.
دقیقه سیومی وقتی لواگی هم پشت سر شد، نشانه موفقیت یا زمینه مظفریت حالا هم موجود نیست. شیدو تهدید میکند تقدیر رقابت رو. پهلوان سفید پوش روسی خیلی فعالتر بود. اکنون نظری داور است. شیدو رو با ورزشگری سفید پوش داد با محمدیف و یونوسوف در این دیدار غالب معرفی شد و به مرحله دیگر رفت. سامونیدین وسیف از رشت، رجبوف امیدجان از دوشنبه. رقابت واسیو با رجبوف آغاز شد. واسیوف اکنون نادرست از تری آستین داشت، شیدا گرفت. در دوام تلاشش حالا هم مشکلی ها موجودند. جوانانی که بیشتر رجوع دارند در دوره اول کامیاب شوند و رجبوف حالا برای نگاه داشتی حالتی بد تخته پشت با اصطلاحی سکومی خیلی فرصت مناسب رو دریافت. 13 14 15 یک وزری و نهایت 20 ثانیه این فرصت رو خوب پیدا کرد و صاحب غلبه شد. جهانگیر بابایوف از دسته خطلان 1 و موین اوریپوف از دسته خطلان 2 در این وزن رقابت را بعد چند لحظه شروع خواهند کرد. انور عمرف از شهر باختر، اصلا زاده بلجوان است، الان در شهر باختر اقامت میکند. مربی جوان شاگردان زیاد رو هم به کمال رسانیده است. در روند تلاش هایش معلوم شد که بیشتر نورسان و حرکتی ورزشگری سفید پوش با وزری مناسب بود و این حال کار هم جهانگیر خیلی خوب سری وقت انجام داد، صاحب امتیاز شد. موین اوریپوف زاده ناحیه همدانی است، پهلوانی که خلعت کبود دارد.
و در باره مربیان این چهره ها چندان معلوماتی نیست، چون که بیرون از شهر دوشنبه تمرین میکنند. با یک وزری الان هم جهانگیر سمتی مبارزه خود را باز جاناتر می سازد. کمربند را اگر باز هم مشخصاً دارد، باز هم به نفع کار خواهد بود. موین عقب نشینی دارد، گشتین خوبی خود را نشان داده نتوانسته ایستاده است. و زری نتیجه را موین برابر کرد سری وقت. فرصت برای باز هم حالتی نگاه داشتی به تخت پشت فراهم شد، اما داور این لحظه را چندان اعتبار نداد و هر دو را باز از راست امر کرد که نیرو سنجی را ادامه دهد. موین اوریپوف تمرین های موسمی اش را ما در تالار ورزشی پهلوان تحت رهبری شیرعلی بازارов چند دفعه نیز شاهد بودیم. به هر دو پهلوان برای نادرست عمل کردنشان داور شیدا داد. انور عمر این درستی کاری خودی پهلوان کبوتپوش را دیگر باره نشان داد که خیلی جرأت کرد و این پرتافت ایپان بهاگذاری شد و با همین ترتیب موین از این مرحله نتیجه دلخواه را صاحب شد و به دور 8 نهایی رفت. مهراب جانزاده از ولایت سوخت، سید مختار رسولوف پهلوان از شهر دوشنبه. در گشتین کمربندی موهیب در گشتین کمربندی نتیجه بهتر دارد. در جودو حملیان جوانان با مقام دوم دست یافت. در چمپیونات تاجیکستان در رده‌بندی بهترین های جوانان هم در مقام افتخاری است و سید مختار رسولوف 11 کرات چمپیون جمهوری تاجیکستان در نمادهای گشتین ملی و جودو خیلی تجربه دار است و قبلا در وزنهای دیگر ابتدا حتی ما شاهد بودیم که این چهره در وزن 73 کیلو میدانداری میکرد. بعدم به وزن 81 گذشت. آهسته آهسته به تدریج اکثریت فعالیت خود را در وزن تا 81 کیلو سپری کرد. اکثری نیروسنجی ها و میدانداری های با موفقانه خود را. گشتین سید مختار براستی از آن تجربه که ما میدانیم حالا سستر است.
مهراب جانزاده قامتش بلند است. از میدان بیرون شد. حمزه رحمتов مربی خوش سلیقه و داوری با تجربه نیز هست. الان در جمهوری قزاقستان کار فعالیت میکند. داوری که حالا در بالای گلیم است. انا همین چه سعید مختار و مهراب جانزاده. مهراب جانزاده بله حرکتش نادرست اشتباهی بسیار جدی کرد که او را از میدان راندند. رسولوف با موین اوریپوف خوب آزمایی خواهد کرد در دوره 8 نهایی. عبدالرحمانوف بهروز نماینده شهر و ناحیه‌های تابع مرکز. یعقوب جان سعیدشاه شیدا گرفت. ورزشگری سفید پوش سعیدشاه از شهر دوشنبه است. رفتی میدانداری پهلوانان اندکی سرعت تیزتر گرفتنش لازم است. تلاش پهلوانان اکنون از مرکز میدان سرعت دیگر میگیرد. اکنون از مرکز میدان نیو از نیمه چپ میدان حرکت ورزشگری سفیدپوش عبدالرحمانوف خوب آغاز شد. کار در پارتر جالبتر صورت نمیگیرد. یعقوب جان سعیدشاه جوانان این چهره هایی که اکنون مشخص شد. یعقوب جان سعیدشاه در زمانی نورسیش این چند سال علاقه از میدان دور ماند. هنرنماییش هم توقف طولانی داشت. ورزشگری کبودپوش شیدای دویم رو با عبدالرحمانوف دادن. میدان دارید البته در مرکز خوبتر به نظر رسد. این شایسته است اما اینجا
یعقوب جان هم حرکتش تا به آخر انجام دادن نشد. حریفش زود اشتباه میکند. رفت میدانداری پهلوانان چون گفتیم که اگر در پارتر باز هم تجربه غنی تر میشد، آنگاه روند مبارزه باز هم جالب تر میشد. دوشیدو خطر رو برای عبدالرحمانوف بیشتر کرد. حالا دقیقه آخرین نیروسنجی ورزشگران. ثانیه دیگر بسیار هم دلگیر کننده بود رقابت هر دو این پهلوان. در وزن 90 کیلومتر چند نیروسنجی رو دیدیم که اونقدر تعبیدل صورت نگرفت. در گلیم اول هم رقابت های وزن تا 81 کیلو خوب صورت گرفته ایستادند. در گلیم دوم نیروسنجی بسیار دلگیر کننده راستی طلایی در وقت ایلاوه پهلوانان اکنون مبارزه را ادامه خواهند داد. از آغاز وقتی لاوگی هم سستی هنرنمایی و ضعیفی سمت حمله پهلوانان دیده می شود. یعقوب جان تشبسکاری های خود را خوب نشان دهد، به حمله گذارد که رقیبش اشتباه کند یا سستر یا پسیو باشد. ممکن است که شیدای سیم رو به عبدالرحمانوف دهند، چون که از فشارهای زیادی خود یعقوب جان عبدالرحمانوف به خطاگی راه داد. بسیار هم حرکتی خوب بود نسبت به دقیقه هایی که پشتی سر شدند. کشتیگیری ورزشگران هم توصیه می‌خواهد، یعنی مربیان در این سمت با نقطه مشخص با نظر عمیق
باید اعتبار دهند که شاگردانشان چی کار انجام میدهند. یک حرکت پهلوانی سفید پوش عبدالرحمانوف را اکنون در این 3 دقیقه اخیر مشاهده کردیم. دیگر تشبثکاری ها از جانب یعقوب جان بود. به هر دو شد و دهد تقدیر رقابت حل خود را می‌یابد. فکر میکنم بسیار هم کشتینگیری سست اما اشتباه را داور مشاهده نمیکند. هر دو هم حمله ها را شروع میکنند نوبت از آنی که نتیجه بخش انجام نمی‌یابند. با سرعت تر باید که جدی تر اینها مناسبت کنند بر رفت سبقت. بله، مجازات 3 پهلوان سفید پوش رو تهدید میکند. حرکت یعقوب جان باز این مراتب هم مورد نظر بود. دقیقه 3 وقتی لاوا یک حرکت دیگر، یک حمله دیگر باشد و عبدالرحمانوف اگر عقب نشینی کند شاید همون گفته ما که توسط سلسله آگاهی ها غالب معین می شود همین طور هم شود. کوشش دیگر یعقوب خسته شد. بله، این کار رو داور باید بر وقت‌تر انجام میداد و یعقوب جان در این دیدار غالب اومد، به دور بعدی رفت. سامان سبزعلیف از ولایت مختار کوهستان بدخشان و زایدوف مقصدشاه از شهر دوشنبه. جمشید خلیلوف داوری درجه جمهوری پهلوانان را به میدان میخواند. ما به مرحله دوم توجه میکنیم. نظر و حق نظر در دوره اول میرزایوف ایوب جان به میدان نبرآمد. حق نظر بدون مبارزه دست بالا شد. نظر بگزاده پرویز سبزعلیف را دچار شکست کرد و به این مرحله آمد. خیلی جرأت حق نظر خوب به نظر می رسد، اما زادبک نظر بگزاده هم راستی از حق نظر کمی ندارد. مهارتش جوان است. در کاخ ورزشی لنگلیف استوپریان مشق ورزی میکنند. در کاخ ورزشی استوپریان در شهر خوجند او
کاخ ورزشی لنگلی در ناحیه جبار رسولوف است. مربیان دیگر اونجا ایفای وظیفه میکنند. حق نظر در رفتی سبقت اندک بهبودی هنرش رو نشان داد. مقاومتی آزادبک هم برابر است حرکت در آغاز دقیقه دوم. حق نظر در شهر حصار تحت رهبری اعظم رسولوف مشق می‌ورزد. این مراتب هم بسیار با استفاده اصول اعتبار علاهیده داد. خیلی خوب. اعظم اشاره میکند که رفتی نیروسنجی البته باید در دقیقه بعدی تغییر یابد. این تاکتیک خودی اعظم است. آزادبک نظربک زاده با آزادبک اکنون داورشی داد. حرکتش را نشان داد که این طرز عمل خطا است در جودو. دو حرکت کرد، موفق نشد حق نظر. حالا هم یک جرأت دیگر خود را اینجا هم نشان داد. خیلی پرتاب‌های غیر عادی. بسیار هم حلوک داخله را در سطح خوب شروع کرد، اما دستی آزادبک آزاد بود. وزاره داور شبهه دارد، به نوار تکراری فکر میکنم نیازمند است، لیکن اندک توقف بود. توقف دیدید داور شبهه دارد به این حالتی به عمل آمده. کمک میخواهد از مسئولی گلیمی دویم که نوارهای تکراری را هم یک بار ببینند. ما هم در این جریان میتوانیم یک بار دیگر به نوارهای تکراری اعتبار دهیم. سوستر نبود. یک دو ثانیه فکر میکنم این حرکت درستی من هم دو دیله شدم. کم توقف هست یا از نقطه نظر کسبی متخصصان این بررسی می شود؟ بله، امتیاز نشد، توقف بود، اندکی بود. سبب بهاگذاری نشدنش همین بود. همان عمل پیشینه را دیگر باره پهلوان سعودی تکرار کرد، شیدو گرفت.
анакун рафти мубориза ранги дигар мегирад. Ағназар ҳам бо ӯзхост тавассути ҳамон усули сари китф кӯшиши навбатии худро ҳам хуб анҷом диҳад, аммо муваффақ нашуд. این مراتبه کارش آمد کرد با همان اصول خاصی خود بسیار هم حلوک داخله مهارت بهتری خود رو هم نشان داد. و از این مرحله به دور بعدی را به واخوری های 4-1 نهایی پهلوان شهر حصار را خط گرفت. این اصول رو بسیار هم در سطح بلند حق نظر استفاده میکند. غلام افروز عبدالرحمانوف پهلوان شهر دوشنبه، اکمل مرادوف ورزشگری ولایت ختلان اکنون قوا آزمایی خیش را شروع میکنند. اکمل جایزه هایش تجربهش نیز خیلی زیاد است نسبت به غلام افروز. اکنون رفت میدانداری چی را نشان میدهد؟ ملکه را، مسئولیت را، کسبیت را. اشتراکی بازی‌های المپیک توکیو اکمل مرادوف برنده مسابقات نقره قهرمانی جهان میان جوانان در جودو، استاد ورزش درجه بین المللی، غالب اشتراکچی مسابقه های مختلف گران پری و گرند سلم و خیلی دستاورد و نتیجه های شایان دارد. نسبت به غلام افروز عبدالرحمانوف برای کشمکشی به نتیجه داور به هر دو شیدت داد. از وقتی اساسی 1.5 دقیقه سپری شد. اکمل میداند که در رقابت با غلام افروز عبدالرحمانوف که قامت بلند دارد کوشش های پیشتر انجام دادش چندان ثمرآور صورت نمیگیرد. شیدو عبدالرحمانوف
اکمل در اجرای بند و بست رعایت قاعده ها با کلی تجربهش فرق میکنه. چون که بسیار در مسابقه های گرند پری و گرند اسلم در قهرمانی جهان بازی های المپی شرکت ورزیدنش تجربهش را زیادتر کرده است و از بند و اسلوب و قواعد گوشتن جدا خیلی خوب برخوردار است. هر دو نیز اکنون رجوع دارند برای حرکت بعدی. حق نظر غالب همین جفت را انتظار است در واخری 4-1 نهایی. پهلوانان هر دو از میدان بیرون شدند. این مراتبه هم اکنون داور خلاصه دیگر دارد. عبدالرحمانов غلام افروز سوم باره هم مجازات شد و اکمل مرادوف از این واخوری به مرحله دیگر به رقابت های 4-1 نهایی نفر دوم است که رخ میگیرد. با حق نظرov اکنون اکمل مرادوف میدانداری میکند. اسمتوف با تویچیبک شریفوف. در رقابت نوبتی نیروسنجی میکنند. محمد شریف اسمتوف نماینده ولایت سوق، پهلوانی که هنرنمایش را در میدان‌های گشتین نوروزی سال 2022 در ناحیه رشت دنغره خیلی خوب دیدیم که مهارت والا و شایسته هم دارد. تویچیبک شریفوف یک غلبه دارد. هر دو هم صاحب یک پیروزی اند. دوری اول را این چهره ها با موفقانه انجام دادند. تنها غالبان به این مرحله راه می‌یابند. تویچیبک شریفوف را رئوف حکومتوف مشق می‌دهد. این چهره روسی چند سال در فدراسیون روسیه بود. ورزشگری سفید پوش، زاده ناحیه مسچا است. گشتنگیریش چندان بد نیست، هرچند که نتیجه و دستاوردی عالی هم نداشته باشد، اما موقع علاهیده خود را در میان پهلوانان مردمی دارد. رفتی مبارزه هر دو پهلوان یک باره هم در روندی سبقت بله به نظارت نخواهد موند. مستقیم امینوف داور درجه جمهوریوی برای سست عمل کردن محمد شریف اسمتوف به او شید داد. اکنون راه تلاش باز هم جالب تر خواهد شد.
شاگردان رئوف حکومت دیروز خیلی خوب هنرنمایی کردند با گرفتن جایزه های افتخاری شرفیاب گردیدند، مخصوصا سعید ابرارов در فینال. اکنون این کاری خیلی با مورد بود، فرصتی مناسبی که پهلوان کبودپوش خوب استفادهش کرد و صاحب امتیاز وزری شد. پهلوان سفیدپوش باز برای سوزگوشتین گرفتنش شیدای دوم دادند. این حرکت خیلی مناسب بود، حتی نزدیک به وزری که برای برابر کردن نتیجه خیلی فرصت مناسب فراهم گردیده بود. از آن محمد شریفی که ما در رشت و خطلان دیدیم، حالا نشانه مظفریت یا نشانه ملکه بلند این چهره را نمیتوانیم که تصدیق کنیم. توی چی به یکی مراتبه بسیار حرکتی همون از سری اوستین داشتن و بعدا جرأت به سوی پیش رو خوب نشان داد. محمد شریف اسمتوف دستی چپش اندکی آسیب دیده است، رقابت رو باخته ایستاده است این چهره. داور امر میکند که زودتر جایش رو شروع کنند. دستی پهلوانی سعودی و سیف دیده است. نادرستی عمل پهلوانی کبودپوش در حالت تکرار دیدند. بسیار وضعیت مرکب، دست رو همچنان فشاری که قریب شکند. این در جودو ممنوع از حرکتی انجام داده، همون اصولی که از دست گرفت سری کتف کرد. انا هم این لحظه پیشی نبود. این وزاری اولین وزاری تویچی بیگ بود که نتیجه رو برابر کرد. بعدا انا همین حالت، انا همین حرکت در گوشین جدا ممنوع است. در نوارهای تکراری بسیار هم حالت خطرناک و مشاهده رسید. به همین خاطر تویچیوف ناکام شد. محمد شریف اسمتوف به مرحله 4-1 نهایی رفت. غالبی همین جفت را انتظار است. کرامت الله حکیموف و کریم پهلوان هر دو هم از شهر دوشنبه اند. شهر ترسونزاده نماینده گوندیشکوف صابر نه صالح گوندیشکوف را اینجا از
آن موقعی که مربی باید نشیند بیرون کردند. کریموف از دسته شهر و ناحیه‌های تابع مرکز اینجا هنرنمایی دارد. کشورов در دوری اول و در دوری دوم آزاد است. با اسمتов نیرو میسنجد و کریموف دولت شاه است دسته دوشنبه. پهلوانی کبود پوش. عباس عطایی داوری مربی بلند اختصاص و صاحب تجربه ایرانی که تا چند سال است در تاجیکستان فعالیت میکند. کرامت الله حکیموف را الان آماده نموده است به این مسابقات. در تالار کانی گرد و از این پیش در تالار مجیدوف ها به حیث مربی فعالیت میکرد. با کریموف آگاهی داده شد. رفتی میدانداری دیگر باره تقاضا میکند. تقاضا میکند با ادامه نیروسنجی ها که واقعا هم اینجا سرعت افزایی باز هم مبارزه در روند تلاش پهلوانان بهتر و خوبتر به منظر رسد. از حکیموف امیدواری ها خیلی بیشترند. حکیموف چون گفتیم که اشتراکش در مسابقه های گران پری نتیجه هایش هم در چمپیونات مملکت در وزن 90 و همچنین 100 کیلو زیادتر است. اما تلاش هر دو پهلوان هم خیلی سست درستی. کرامت الله از آن مهارت بلندش حالا ما چندان نشانه را نمیبینیم، چون گفتیم که این استعداد خیلی دست را شاید فرصت مناسب بود برای هوا دادن حریف و کناری راست با استفاده اصول همون حلوک بیرونه. عباس عطایی هم بسیار افسوس میخورد که چرا این فرصت رو صرف نظر کرد شاگردش کرامت الله. کریموف یک کوشش دیگر کرد، حق نظر عکس عمل نشان نداد، تنها مقاومت کرد. پرتاب‌های جالب فرصت‌های مناسب خیلی زیاد شد در گلمی اول. مبارزه پهلوانان در وزن تا 81 کیلو در گلمی اول و در وزن تا 90 کیلو در گلمی دوم جریان دارد. کرامت الله تا کنون عملی با موفقانه را انجام نداده است و از کریموف چه لحظه ای
خوف و خطر بیشتر داشته داور خواه نخواه بعد نوار تکراری رجوع میکند اعتبار میدهد اینجا امتیاز هست یا نه با هم تماشا میکنیم وضعیت مشکل داوران چی قضاوت دارن بر رفت این سبقت نوارهای تکراری را دیگر بار تماشا کردم فکر میکنم با مطلب خیلی نزدیکی دارد خیلی قضاوت داوران واقعا هم چرخشی دورگردی کرامت الله بسیار هم به طور کسبی بود که در این لحظه رها یافت از آن پرتافت از آن حرکتی که ما تکرارا مشاهده کردیم برای امتیاز طلایی اکنون هر دو تلاش خواهند کرد اوه قریب بود اونجا هم کریموف به سر افتاد مبارزه چون برای دولت شاه اولش خوب بود حالا اکنون کرامت الله اینجا فکر میکنم که سرعت نیروسنجی را میتیزاند آناین خیلی هم حالت مناسب بود آناین میتوان اکنون کرامت الله گفت از کسبیت و مهارتش اینجا سخن وری کرد چون که پیشتر سوز گوشین گرفت و در وقت اضافه خیلی مهارت خوبی خود را نشان داد بر مرحله بعدی رفت حکیموف یونس و رجبوف اکنون غالب این جفت رو کرامت الله انتظار است و خیلی برای کرامت الله فکر میکنم اندکی آسان‌تر می شود چون که این دو چهره چندان نامور نیستند کدام از اینها غالب باید با کرامت الله حکیموف میدانداری میکند اینجا جفتی مشکل در همان نیروسنجی مرحله 4-1 نهایی میانی حق نظر و اکمل مرادوف خواهد بود دیگر پهلوانان با استثنای کرامت الله حکیموف چندان شهرتیار و نامور هم نیستند از روی تجربه و باز هم از آن موقعی که پهلوانان دارند این گفته ها رو البته بررسی کردیم حالا میبینیم که تو چی اندازه این نظرسنجی های ما اساس دارند حاجی مراد یونس فضلسته خطلان یک است در دیدار اول نماینده شهر دوشنبه محمدیوف را مغلوب کرد رجب باشد در دیدار اول مقابل واسیوف سامانیدین از رشت
غلبه به دست آورد و به مرحله 8 نهایی آمد. حالا در همین دوره گزارش رقابت‌های 8 نهایی اینها قرار دارند. مربی ورزیده ژاپنی که اطلاع است که به حیث سرمربی منتخب معرفی شود. و زردی رجبوف این فرصت رو خوب دریافت و زردی رو مال خود کرد. در مرکز میدان اکنون تلاش پهلوانان با صورت میگیرد. رجبوف یک امتیاز دارد و ضرر دارد و در این وقتی باقی مانده که 2 دقیقه را در بر میگیرد شاید باز حرکتش بهتر شود یا باز هم کوششش دگرگون شود. اکنون میدان نشان خواهد داد از جانب پهلوان باختر. حالا افضلی مهارت یا استفاده حرکت مناسب جهت برابر کردن امتیاز نیست. اما این کاری دیگر و زری عطای پان تقدیری با بله وزری داشت. وزر اکنون به یک لحظه مناسب و خیلی جالب رو هم رجبوف دریافت. پهلوانی شهری دوشنبه با کرامت الله حکیموف در مرحله بعدی میدانداری خواهد کرد. وضعیتش چندان اکنون خوب نیست از آن نقطه نظر که بیشتر متخصصان هم تکیه به مهارت کرامت الله دارند، اما این تا اندازه حقیقت واقعی ندارد، چون که هر یک ورزشگر را نباید بهای ناسزا داد. در میدان کاملا کار رنگی دیگر میگیرد و رفتی سبقت و میدانداری باز هم جذاب و باز هم پرشیده تر صورت گرفتنش از استثناء دور نیست. آریپوف و رسولوف باید به میدان می آمدند. و آریپوف، موین، رسولوف اینها اکنون به میدان باید دعوت گردند. این افرادی اندکی پیشتر بود که ما معرفیش کرده بودیم. موین آریپوف و سعید مختار رسولوف. این مبارزه هم فکر میکنم پرشیده تر خواهد شد. سعید مختار را گفتیم که 11 کرده چمپیون تاجیکستان. اگر از زمانی که نورس بود جوان و بعدا در میان بزرگسالان در گشتین جدا و میلی این دستاورد را مال خود کرده است. موین پهلوانی راستی کم تجربه است. اکنون شیدو گرفت ورزشگری کم تجربه همدانی.
سعید مختار حرکتش اکنون از برای از بالا داشتن خیلی سریع وقتی بود، نادرست پشت سر رفتن خلعت حالتی به عمل آمده مجازات است که موین دیگر باره هم آگاهانیده می شود. از این باز هم سعید مختار رسولوف روح و قوه تازه میگیرد، به هجوم میگذرد. اکنون سلسله حمله هایش بیشتر شدند. اکنون هر دو هم در یک حالت مناسب خیلی خوبند که حلوک بیرونه رو همین رو موین، همین رو سعید مختار دست هر دو. سعید مختار فعالتر شد، کشیدن سری آستین دست راست رو فراموش کرد. اکنون باز در جریان مبارزه اکنون باز خیلی بهتر. مبارزه خیلی بهتر راستی، سمتی راست چپ. موین اکنون بسیار اعتراض دارد در این جریان. رقابت اینجا هم خاتمه یافت، چون که سه شیدوی عارفوف در این جریان به آن زمینه گذاشت که سعید مختار دست بالا گردد. با همین ترتیب رسولو بسیار با سرعت تیز، با حرکت‌های خیلی سریع وقتیش افضلی داشت. سلسله آگاهی ها موین عارفوف را از ادامه راه مبارزه محروم کرد. ولی این کمال احترام نیست. ورزشگر باید آداب نمونه داشته باشد. نیاز اسمتبکوف داوری ولایت مختار کوهستان بدخشان اکنون پهلوانان دیگر را استقبال میگیرد. یعقوب جان سعید شاه با سبزه علیف حالا در میدانند. سبزه علیف در دور اول حریفش به میدان نبرآمد، بدون مبارزه به این مرحله آمد. یعقوب جان سعید شاه باشد در دیدار اولش با بهروز عبدالرحمانوف نیروسنجی کرد و دست بالا هم شد. هر دو در مرحله 8-1 نهایی قرار دارند.
ҳаракаташ андаке баландтар, аммо дар рафти иҷрои амалҳо нисбат ба даври аввал чандон фаъол нест. Аммо дар қиёс бо рақибаш ду кӯшиши хубтарро ҳам анҷом дод, новобаста аз оне ки натиҷабахш набуданд. Сабзалиев ба осонӣ роҳи ин марҳиларо тай кард, чунки ҳарифаш ба майдон наомад. Ӯ бидуни талош ва сарфи қувва омода буд ки ба ин марҳила ояд. Шидо ба Ёқубҷони Саидчо. Кам будани нерӯи варзишгар ё аз ҳисоби кам амалӣ кардани барномаҳои мушаххаси тайёрӣ дар марҳилаи дуюму сеюм бештар мушоҳида мегардад, чунки даври аввал хоҳу нохоҳ бо рӯҳияи қавӣ метавон онро хуб анҷом дод. Аммо дар даврҳои баъдӣ боз ҳам мушкилот бештару зиёдтар мегардад. Бисёр тақозо дорад аз паҳлавонон ки ба марҳилаҳои тайёрӣ ва ба омодагии ҳамаҷонибаи ҷисмонӣ эътибори махсус диҳанд. варзишгарони вазнашон то 81 кило дар гилеми авваланд. рақобатҳо низ хеле ҳассос ҷараён гирифта истоданд. дақиқаи охирини майдондории паҳлавонон дар гилеми дуюм, охирин ҷуфти марҳилаи якҳаштниҳоӣ. ҳарду ҳам огоҳӣ доранд, ҳарду ҳам натиҷаи дилхоҳ ба даст наоварданд. Ёқубҷони Саидчо алон наздик шуданаш лозим аст. вақте варзишгар аз пушти гиребони ҳариф медорад ва баъдан руҷӯъ мекунад барои дарёфти камарбанди ҳариф, ин фурсат хоҳу нохоҳ наздикшавиро тақозо мекунад. аз фосилаи дур шояд иҷро шавад, аммо хеле мушкил ва дар гумон аст ки ин кор бо муваффақона анҷом ёбад. фосила нақши созгор дорад дар иҷрои ҳамаи усулҳое ки паҳлавонон бештар мехоҳанд дар майдон амалӣ намоянд ва сабаби муваффақ нашудани Ёқубҷони Саидчо ҳамин аст ки сарфи назар мекунад нигоҳ доштани фосиларо. нигоҳ доштани фосила боз ҳам чандин паҳлӯҳои мушаххаси худро дорад. аммо тарзи сарсарӣ ё ба ҳолате ки фосила гӯён канори рост ё чапи рақибро ихтиёр кардан, ин комилан маънои онро надорад. дар ин замина бисёр ҳам вазъ боз мушкилтар мешавад. ой, ба сар рафтидан боз ҳам хатари бештар дорад. инҷо ҳам беҳру Сабзалиев худро назорат карда натавонист. Somon Sabzaliyev
دقیقه دومی وقتی ایلوواگی هم سپری می شود. یعقوب جان امکان پذیر است این لحظه که نزدیکتر آید یک پرتافتی انجام دهد. قوهش اندکی کمی کرد. این کارو خوب و به طور کسبی سامان دادن نتوانست. دیگر باره سه عنصر کار در پارتر مورد استفاده قرار میگیرد یا نه. اکنون حالت نگاه داشته به تخت پوش با اصطلاح استحکامی فراهم شد و اکنون یعقوب جان سعیچا خیلی امکان خوب دارد برای امتیاز اولین طلایی. این کار رو هم خوب انجام داد و زر صاحب شد. این نتیجه برایش کافی است که به مرحله بعدی رود، اما حالش در مرحله چهار نهایی باز مشکل تر می شود، چون که با سعید مختار رسولوف 11 کرات چمپیون تاجیکستان روبرو می شود و این از یعقوب جان کاملا مهارت و ملکه دیگر را تقاضا می کند. به مرحله 4-1 نهایی اکنون ما رسیدیم. فینال پیش از مهلت حق نظر نظرف و اکمل مرادوف. بعد اون خطاگی که رخ داد، حمزه رحمتوف داور بود در رقابتی از این پیشتره که موین عارفوف اندکی اعتراض کرد و با کمال احترام اندر میدان شد، اشتباه خود را اصلاح کرد، بله بخشش پرسید. قاعده نظام کار را درست کردن بسیار مهم است. از جانب کمیته انتظامی فدراسیا موین عارفوف طول یک سال از همه مسابقه های جودوی جمهوری تاجیکستان خارج کرده شد برای دغلانه رفتار نمودنش در مبارزه مرحله 4-1 نهایی در مقابل سعید مختار رسولوف. اولین نیروسنجی دوری 4-1 نهایی وزن تا 90 کیلو فینال پیش از مهلت هم گویم اشتباه نیست، چون که هر دو این چهره خیلی نمونند، نمایانند و در میان دیگر مدعیان که 32 نفر را تشکیل میکنند به استثنای کرامت الله حکیم و سعید مختار رسولوف دیگر از همه پهلوانانی که هستند میتوان ما همین چهره ها را همچون مدعی ارزنده معرفی کرد. حق نظر نظرف ورزشگری شهری حصار با خلعت سفید است. اکمل مرادوف از دسته خطلان یک شهر باختر را معرفی میکند. هر دو پهلوان امروز هم توجه بیشتر دارند که به هیئت منتخب جودوی کشور شامل شوند. اشتراکچی بازی‌های المپیک توکیو، برنده مدال نقره چمپیونات
осиё дар миёни ҷавонон ва зареро ҳақназар инҷо дар дақиқаи аввал соҳиб шуд. ҳамин усулро бисёр ҳам ҳақназар дар сатҳи касбӣ истифода мекунад. ҳақназар ҳам дар кураш медали биринҷии қаҳрамонии ҷаҳон дорад. иштирокчии мусобиқаҳои зиёди байналмилалӣ, барандаи шоҳҷоиза дар мусобиқаи байналмилалии гӯштингирӣ дар соли 2022. акмал бо сабаби нодуруст амал карданаш акнун огоҳӣ гирифт. ҳақназар ин марҳиларо агар гузарад, аллакай то ба финал роҳаш боз ҳам ҳамвор ва осонтар хоҳад шуд. натавонист Муродов роҳи баргашт надорад. корро дар ин самт комилан бояд дигар кунад. афзалии малакаи паҳлавони шаҳри ҳисор акнун хеле хуб ба мушоҳида мерасад. кӯшиши аввалини акмал камтар аз 2 дақиқаи дигар дар ихтиёр доранд. ҳоло ҳам ҷаҳду талоши ҳақназар дар дақиқаи аввал самар овард. акмал дар муборизаи аввал бояд кӯшиши ҷолибаш ҳам паҳлавони суғдиро дучори нокомӣ кард. паҳлавони шаҳри душанбера алишер ирдановро, баъдан оламафрӯз абдураҳмоновро ҳам дар даври дуюм мағлуб намуд ва ҳоло дар марҳилаи сеюм қарор доранд. ҳақназар дар дидори аввал бо сабаби ба майдон баромадани ҳарифаш мирзоев дастболо шуд. дар даври як ҳаштниҳоӣ назарбекзода озодбекро мағлуб кард. ҳарду дар 2 марҳила чун дастболоанд. ин даври чорякниҳоӣ рақобати паҳлавонон дар вазни 90 кило аст. ҳаракати охирини худро тавассути доштани дасти чапи ҳақназар метавонист ки беҳтар анҷом диҳад. аммо ҳақназар пешдастӣ кард, ин вазъиятро рафъ намуд.
یک دقیقه دیگر از وقت اساسی باقی مانده است. حق نظر این مراتب هم می‌بینیم که در جریان مبارزه شکار را انجام می‌دهد. حالتی مشکل تر و اکنون پهلوان کبودپوش سیمین شید میگیرد و حق نظر در این دیدار غلبه را مال خود کرد و به مرحله نیمه نهایی برآمد. محمد شریف اسماتوف از سوق سومون کشورов شهر دوشنبه رو نمایندگی دارد اما زاده ناحیه رشت است. اسمت از سری اوستین نادرست داشت شیدا گرفت. کشورов در دیداری اول با فرزین صاحب نظر رو به میدان دعوت شدن. فرزین به میدان نآمد. کشورov به مبارزه این مرحله را طی کرد و در دور هشت نهایی نیز همچنین بدون تلاش بدون اشتراک در مرحله یک هشت نهایی به این سبقت‌ها راه یافت که خیلی طالعش بلندی کرد. غالب این جفت اکنون به واخوری نیمه نهایی می رود. در آن جایی که حق نظر نظرov قرار دارد و انتظاری نفر موفق همین دور است. اسماتوف حرکت‌هایش اکنون اندکی بیشتر شد. سومون جوانتر است. در شهر یکاترینبورگ مشق را این سال انجام داد. برای اشتراک در چمپیونات کشور به تاجیکستان آمد. حالا مجازات شد. برای نشین گرفتنش هر دو پهلوان هم دو برگه زر دارند. یعنی وضعی هر دو هم ناگوار است. اسماتوف از حساب تجربه اندکی برتری دارد. می‌خواهد که در روند مبارزه باز هم جالبتر هنر نمایی کند. بله از این مرحله به مرحله اینها یکی از اینها راه می‌یابند که خیلی هم طی کردنش مشکلتر و مرکبتر. یعنی در برای حق نظر نظرov قرار دارند هر دو. یکی از اینها
حالا فرصت هست برای دریافت امتیاز یا نتیجه بهتر. کشور قامت بلند دارد اما از این فرصت ها، از این حالت های مناسب راستی چندان خوب استفاده نمی کند. دستی راست اسمتوف اندکه در توازنویی از این پیشتر آسیب دیده بود. بعد یوری تعجیلی تیبی علاقه آماده بود که توازنویی رو ادامه دهد و الان در دقیقه آخرین هم رجوع یا توجهش برای باز هم به دست آوردن نتیجه شایسته زیادتر است نسبت به کشور. این رو هم ملکه شما مشاهده میکنید. اصول سر کتف راست خواست که بهتر باز هم استفاده کند. سامان کشورف مجازات شد و با همین از میدان رانده می شود. کشورف و اسمتوف محمد شریف با حق نظر در واخوری های نیمه نهایی دیدار انجام خواهند داد. کرامت الله حکیموف و امیدجان رجبوف. این مرحله هم خیلی هیجان آور خواهد بود. اما کرامت الله از نقطه نظر بنده نسبت به حریفش تجربه های مسابقات بین المللی رو دارا هست و آمادگی خوبی جسمانیش هم فرق کننده هست. رجبوف هم بختش آمد کرد. در مرحله اول این پهلوان کبودپوش مهراب جانزاده مجیب رو مغلوب نمود. بعدا هم در مبارزه با موین عارفوف هم موین عارفوف را رسولش دچار شکست کرد سعید مختار. رجبوف در رقابت اولش واسیوف را مغلوب نمود و بعدا در مرحله دوم با یونوسوف نیرو سنجید. پهلوان کبودپوشی در میدان بوده. کرامت الله هم دو غلبه دارد. یک کوشش دیگری و نهایت کار هم تا به همان نقطه اساسی رفته رسیدنش. ممکن بود اما بسیار هم زیرکی و هوشیاری رو پهلوان کبودپوش خوب رعایت کرد. وضعیت کرامت الله رو مشکل تر میکند. امیدجان رجبوف امید کاری خود را در حالت راست بودن میخواهد انجام دهد.
و برخی از پهلوانان بیشتر میخواهند که رجوع به کوشش های کار در زمین کنند. کرامت الله در این جاده اندک تجربه دارد، اما در میدان الان این تشبثکاری ها را نشان نداده ایستاده است. خیلی هم فرصت هیجان آور شیدو با امیدجان رجبوف چرخش و کردی سرتاب خوردن خلعت حرکت دیگری که در جودو باز هم ممنوع است. اینجا این حالت ها رخ میدهند که داوران هم بسیار با دید و نگاهی تازه پیوسته توجه میکنند که به خطاگی پهلوانان راه ندهند. کرامت الله هم هنرنمایش سوس شد نسبت به دقیقه های اول. بله، داور رو هم مجازات کرد. تا جای ما میدانیم در این مبارزه باید افضلی یا عموما پرتافت های دیگر صورت می گرفتند، اما چون این نشد. جوان کبودپوش خیلی متانت کرد، حتی باز هم یک حرکت دیگری سر کتف رو هم عمل را مورد استفاده قرار داد. نو بسته از نتیجه بخش انجام نیافتنش، اما در حرکت پهلوانان اکنون باید عمل یا هجوم ها اینجا مورد نظر قرار دارد. هم داوری مرکز و راهبری بالای گلیم بلند شو ای کرامت، این نه فقط فشار بیار بالا. بلند شو بپر اینجا بپر، تمام این با مهمه. کم نیار. امیدجان یک حرکتی بیشتر انجام داد. نه تو خسته تره. بلند شو تکون بخور. این تو خسته تره، فقط بالا بنداز، هیچ مهم نیست. اکنون وقتی در اختیار داشته خیلی کم است. کرامت الله اگر با رفت قوازمایی چنین مناسبت کند، یعنی عقب نشینی کند، الکی از تو میتونی بزنی. ای پسر، دیدید الکی باز هم مجازات شد. شیدای دویم بزن. پشناکی پرتافت انجام دادن. سرعت ناکی رو تقاضا میکند. وقت انجام یافت برای امتیاز طلایی. اکنون هر دو پهلوان تلاش خواهند کرد. جفت سیومی رقابت های دوری چهاریک نهایی وزن 90 کیلو. کرامت بپر تو. ای کرامت، هیچ راهی نداری جز بزنی منو از بالا. از سر آستین داشت، خطا کرد. شیدا گرفت امیدجان رجبوف. دستان کرامت الله در اختیارش نیستند. چی حالت بسیار هم وضع مرکب‌تر می شود. پنجه هایش از حرکت هایش معلوم است که برای داشتن خلعت رقیب خیلی مشکلی ایجاد میکنند. بی‌مدار شد. حریفش هم رجوع دارد برای استفاده اصول سر کتف.
خواه و ناخواه اشتباه میکند اما بی‌طرف نیست. هر دو هم به مدار شدند، هر دو هم میخواهند بله در این جریان اندکی هم باشد افضلی هنرشان فرق کننده باشد، چون که هر دو در سرگاه مرحله گران انا همان سلسله شیده ها قرار داشتند و با همین ترتیب اکنون رجبوف ببینید که این مرحله را خوب انجام داد. کسی گمان نداشت که این چهره نو است و امید جان پهلوان شهر دوشنبه به مرحله نیمه نهایی رفت. کرامت الله امکان دارد که در واخوری های تسلا بخش شرکت ورزد، در صورت غلبهش برای مدال برنجی حق مبارزه را پیدا کند. وقتی این را نشان میدهد سید مختار رسولوف استاد ورزش درجه بین المللی، پهلوانی ناموری که قبلا در وزن‌های 73-81 کیلو سالیان طولانی میدانداری کرده بود، وزنش دیگر شد، امروز در وزن تا 90 کیلو به میدان آمده است. و یعقوب جان سعیدشاه این جوانی که در آوان نورسیش میان همتایان خود نمونه و به سگانه بهترین هم شامل بود، اما چند سال توقف داشت، بیش از 5 سال در میدان نبود و توجه برای صیقل دادن مهارتش خیلی هم کاسته شد. آی بسیار حالت مناسب رو همینجا سید مختار به میان آورد. حکومت با یعقوب جان سعیدشاه دستور میدهد کار را در سمت دفاع جانکتر کرد، وضعیت را در حالتهای مشکل و ناگوار باز هم مورد نظارت یا مورد توجه قرار داد که سید مختار بسیار زیرک است. پهلوانی که در 5 ثانیه میتواند یک کار ثمرآور را انجام دهد از حساب تجربهش، از نورسی جوانی تا به بزرگسالی در 2 نوع گوشتین 11 کرات چمپیون تاجیکستان شدن، الکی این گفته ها را تقویت میدهد. شدا با یعقوب سید مختار اکثریت فعالیت بیشتری مشق ورزیش را تحت رهبری رزق‌الدین رجبوف انجام داده است و یعقوب سعیدشاه پهلوانی که از مکتب مهارت عالی ورزشی شروع کرده تا این مدت هم تحت رهبری رؤوف حکومت مشق میکند. جوان است، خیلی جوانتر است نسبت به سید مختار رسولوف، چون گفتیم که توقف 5 ساله یعقوب جان را از بسیار نازکی های جدا دور کرد و امسال که به میدان آمد حالا هم معلوم است که پهلوهای یا ضعیفی یا خامی کار این ورزشگر راستی چندان همان در سطح کسبی نیست. 1 ماه از تمرین دور بودن باز هم مشکلات 2 ساله را به وجود می آورد. 5 سال دور بودن و برگشتن به میدان باز هم مبارزه های انفرادی از ورزشگر بسیار مسئولیت و زحمت زیادتر را تقاضا میکند. به هر دو شیدا که گوشتین گیرند و کار را در این سمت باز هم جانکتر سازند.
расулов дар партер таҷриба дорад, аммо ғалабаҳои имрӯзаашро, ду ғалабае ки то ин муддат дошт, на тавассути амалҳои кор дар замин соҳиб шуд. ҳоло боз Саид Мухторро мебинем ки аввалин шуда бале ба ҳуҷум мегузарад Ёқубҷони Саидшоҳ. бештар ҳамон ҳаяҷони худро мехоҳад бартараф созад. анакнун ин ҳаракат чандон муносиб нест барояш. зуд ба хатогӣ роҳ медиҳад. сабабашро гуфтем ки чаро чунин аст. ҷаҳду талоши Саид Мухтор акнун боз ҳам идома меёбад. дақиқаҳои асонияҳои башумори вақти асосӣ боқӣ мондааст. ба монанди ҳунарнамоии Кароматуллову Умедҷон Раҷабов боз ин паҳлавонон ҳам дар марҳилаи дарёфти имтиёзи тиллоӣ қарор хоҳанд гирифт. бале вақт сомон ёфт. инҷо ҳам дар вақти асосӣ ҳарду талоши бештар ки доштанд комёб нашуданд. Ёқубҷони Саидшоҳ як бор нисбат ба Саид Мухтор иштибоҳи ҷиддӣ кард ки муҷозот шуд ва акнун вақти изофа дар ба даст овардани имтиёзи тиллоӣ чӣ гуна пушти сар мешавад. бисёр Саид Мухтор шурӯъ аз ҳамон лаҳзаи муносиб кард, аммо ҷуръаташ то ба охир натиҷабахш набуд. боз ҳам ҳаракати Ёқубҷон. Саид Мухтор чанд усули хос, чанд омилҳои асосӣ боз ҳам беҳтару ҷолибтар сурат гирифтани нерӯсанҷии даври чорякниҳоӣ мавҷуд аст. Саид Мухтор ихтиёрро ба дасти рақибаш медиҳад ки ӯ чӣ корро анҷом диҳад, чӣ корро метавонад анҷом диҳад. интизор мешавад ва баъдан дар фурсати муносиб лаҳзаи ба худ дилхоҳашро меёбад. силсилашидоҳо тақдири рақобатро ҳаллу фасл мекунад ё на. дар ин ҷода Ёқубҷони Саидшоҳ вазъияташ чандон хуб нест. Саид Мухтор ҳам ба ростӣ он шуҳурате ки дар вазни 73 ва 81 кило дошт, ҳоло дар ин вазн чунин нест. тақозои вақт, сину сол, тамрини мавсимӣ аллакай ба ин таъсир мерасонад. дастонаш кушода мешаванд. нерӯсанҷие ки барои то ба анҷом ҳаракат кардани варзишгарон боз инҷо муҳим аст, зарур аст. онро росимо надида истодем. Ҳамза Раҳматов
شیدوی آخرین با یعقوب جون. عجیب رسولوف ها در دو گلیم غالب شدند. عمر رسولوف در گلیم اول، سعی مختار رسولوف در گلیم دوم. هر دو هم برابر معرفی شدند. عجیب. وخوری‌های تسلابخش وزن تا 90 کیلو اکنون صورت می‌گیرد. اکمل مرادov با کشورف سامان. کشور سومون یادآور میشویم که در مقابل اسمتوف موفق شده نتوانست. سفرعلی برات، جان دیجوف، چندین داورانی که امروز هم علاقه انور ایدمتوف نیروسنجی ها رو تماشا دارند. از تنقلوف که امروز در وزن تا 81 کیلو ناکام شد، علاقه با کرسی مخلصان در کرسی مخلصان هم جای خود را معین کرده است و امیدش از نتیجه شایسته کنده شد. اکمل مرادوف در مقابل حق نظر نظرف مغلوب شد و سامان کشورف در مبارزه با اسمتوف محمد شریف تاب آوردن نتوانست و ناامید گردید. رقابت‌های تسلابخش وزن تا 90 کیلو رو ما تماشا داریم. خبر بالا سودانم سودان اشتراکی بازی‌های المپیک توکیو 2020 ورزشگر سفیدپوش که الان امکانی باز هم نزدیک شدن. یک حرکت دیگر خیلی هم مناسب بود برای امتیاز، برای دریافت خیلی همان فرصت دلخواه اکمل مرادوف. شیدو با سامان کشورف سامان آگاهانیده شد. پهلوان جوان قامت بلندی اصلا زاده رشت است، چون در گزارش پیشینه خود هم گفتیم که در مقابل در شهر یکاترینبورگ تمرین میکند. تیر ماه سال 2022 تا این روز و اکنون باز هم مبارزه پهلوانان جریان میگیرد. اکمل امکان دارد که رقیب رو هم به کنار چپ هوا دهد، اما بسیار قامت سامان کشورف بلندتر است و قوه جسمانیش هم خیلی قوی و استوار. از این خاطر چون این پرتافت ها نتیجه دادنش مشکل تر است.
کاری دیگر رو باید اکمال آن اکنون خیلی امکانات دارد باز هم حرکت پیشینه را میخواهد اینجا خوب استفاده کند اما سامان آماده است آمادگی خود را نشان داد دیگر باره مبارزه ادامه می‌یابد اکمل دو کوشش که انجام داد راستی چندان خوب برایش سامان نیافتند اکمل مرادوف حالا یک حرکت دیگری بهتر را هم وزری بود یا نه دست راستی حریف را آزاد گذاشت فکر میکنم بود داور میخواهد که حالت تکرار را ببیند نیاز اسمت بیکل باید این حالت را یک بار یک جای تماشا کنیم که کوشش اکمل مرادوف دست را داشته است وزری هست این فکری من شاید اشتباه کنم یا نه گمان نمیکنم که چنین پرتافت وزری نباشد کیت فلکه خیلی دستی چپی حریف هم در این سمت تکیه بامون حالت مساعدت کننده وزری بله داور هم این رو تصدیق کرد از بالا اکنون از بالا داشتن همین ترتیب خیلی برای اکمل مناسب است باز هم حرکت دیگر را نه این طرز پرتافت اکمل کاملا نتیجه بخش انجام نمی‌یابد چون که بسیار سامان قامت بلند دارد آمادگی جسمانیش هم قوی است و باز هم پهلوی دیگرش این که سامان علاقه پیخست کرد که اکمل چی میخواهد دیگر ضرورت استفاده این اصول نیست فکر میکنم دقیقه آخرین طول یک سال در یکاترینبورگ مشق‌های دسته جمعانه را سامان کشورов انجام داد برای شرکت در چمپیونات امساله کشور دو دور ظفر یافت و در مرحله تسلا بخش الان قرار دارند هر دو پهلوان دو دور را هم با پیروزی انجام دادند و در واقعی 4-1 نهایی دچار شکست شدند نه تجربه نیست تجربه حرکت های تصادفان اکنون دست و پنجهش خیلی هم ببینید خود هم خسته حال شد چقدر تیاری خوبی جسمانی انا برای انا همین دورهای بعدی هستند وقت هم انجام یافت اکمل مرادوف در واخری تسلا بخش غالب آمد و اکنون انتظار می شود نتیجه سبقت‌های نیمه نهایی را دو زیرگروه دیگر زیرگروه سی و دی مورد سنجش و نظر است کرامتالله حکیمов به همین زیرگروه مربوط است نامش و یعقوب جان سعیدشاه نیست دو یکی در واخری های بعدی 4-1 نهایی ناکام شدند و حالا در سبقت تسلا بخش شرکت خواهند کرد
پیچ هم میشه سود پیچ برامد جان تو بنداز بالا تو کار بگی کار کن بلند شد فشار میاری ها برامد به این چیزا توجه نکن بلند شد سخت فشار میاری میشه با عرض سلام و وقت بخیر هواداران و علاقمندان گوشتن جودو گزارش مستقیم ما ادامه می‌یابد پس از یک لحظه تنفس از رقابت مرحله یا اینکه از قوزمایی تسلی بخش شروع میکنیم جایی که کرامت الله حکمتوف در برابر یعقوب جان دست و پنجه نرم میکند و برای شانسی دوباره پیدا کردن و مبارزه برای به دست آوردن مدال برنجی تلاش خواهند کرد. در قوزمایی گذشته بود که کرامت الله در برابر همروز رجبوف بازنده شد و اکنون یک مرتبه دیگر امکان دارد تا برای به دست آوردن مدال تلاش کند. و همچنین در رقابت گذشته بود که یعقوب خان نیز بر رسولوف بازنده شد. سید مختار رسولوف از دسته دوشنبه بر یعقوب جان سعید شاه پیروز شد و به همین ترتیب حکمت الله یک شانس بسیار خوبی دیگر رو هم میتواند استفاده کند و گزارش ما هم جریان پیدا میکند دوستان عزیز جایی که بهترین ها در سال 2023 مشخص خواهند شد. همکنون در یک رقابت بسیار مهم برای حکمت الله که در سگانه بهترین ها جایگیر شود یا در همان لیست مدالیست ها جایگیر شود. به همین ترتیب رقابت های وزن تا 90 کیلوگرم به قسمت نهایی می رسند دوستان عزیز. این هم همان مرحله نوزه بود که با یک حرکات خوبی کار در زمین توانست حکمت الله حکیموف که اصول لد دادن دست حریف رو به مورد استفاده کند و به همین ترتیب دستی بالایی داشت. با نیم نهایی می رویم جایی که این چهره با جودوگی سفید است. حق نظر نظرов پهلوان ناماشنای تاجیک که در رقابت‌های داخل جمهوری یک آسات و با این روش را در لحظه‌های اول استفاده می‌کند و در برابر اسمتوف یک وزری به دست می‌آورد. اسمتوف میرزا شریف از دسته ولایت سوخت است و حق نظر نظرов باشد از شهر و نواحی تابع جمهور. بارهاست که حق نظر در مرحله نیمه نهایی رقابت‌های چمپیونات جمهوری تاجیکستان قرار می‌گیرد و بارها هم توانسته که شاهد پیروزی بچشد. حق نظر هم از زمره ورزشگران هست که در رقابت‌های داخل جمهوری دستی بالایی را دارد. رقابت‌هایش شایسته هستند در داخل کشور، اما در رقابت‌های بین المللی چندان شایسته هنرنمایی نبود. وزر یا وزت ایپان با همان یک روش موردی علاقش حلوکی لب یا حلوکی بیرون به تعبیر دیگر حق نظر توانست در کمترین فرصت در مدت 56 ثانیه این حریفش را از صدر راه بردارد و به فینال برود. یک بار دیگر میبینیم از همان لحظه های اول
партоб ё ҳамон осоторо истифода мекард ва муваффақ шуд ки ду маротиба ҳам ба ҳамин самти ва як маротиба овчигареро истифода кард. Ба ҳамин тартиб равишҳои партобии саропо ё ҳамон точи ваза дар муваффақияти ҳақназар Назаров нақши муҳим бозиданд ва ӯ ба марҳилаи ниҳоии рақобатҳо рафт. ҳамрӯз Раҷабов дар баробари Расулов рақобат мекунад ва ғолиби он ҷуфт ба финал хоҳад рафт. аммо қаблтар аз он марҳилаи ниманиҳоӣ аст. рақобати Раҷабов Умедҷон аз дастаи Душанбе бо либосҳои сафед аст. як чеҳраи тоза ба ин марҳила расида, як падидаи дар ҳоли зуҳур аст ва Расулов Саид Мухтор аз дастаи Душанбе бо либосҳои кабуд ҳаст. ҳаводорон алоқамандони ҷудо аз мавриди мушаххасоти Саид Мухтор огоҳӣ доранд ва медонанд ки чӣ гуна дар рақобатҳои дохили ҷумҳуриявӣ бештар ҳунару истеъдодаш дурахшидааст ва Раҷабов Умедҷон ки дар клуби варзишии Ҳоҷи Шариф тамрин мекунад, феълан бо ҳидоят ё роҳбарӣ мураббии дараҷаи байналмилалӣ ё яке аз мураббиёни ҷопонӣ тамрин мекунад ва бубинем аз ҳамон сабку равишҳои омодагии мураббии ҷопонӣ чӣ омӯхта ин усулҳои партобиро. партоб аз болои шона ба самти чап сеои наге, аммо иттифоқе ки бояд меафтод хуб набуд. як маротибаи дигар ҳамон партоби болои шона ҳам дар мадди назар буд барои Раҷабов ки дар се рақобати гузашта ҳам бисёр шоиста ҳунарнамоӣ карда буд. бори дигар низ ҳамон усули мавриди назарашро паёпай иҷро мекунад. Саид Мухтор паҳлавони нисбатан бо таҷрибатар аст аз лиҳозе ки синаш нисбатан калонтар аст дар баробари ҳарифаш. як корди зард ба Саид Мухтор. акнун Саид Мухтор шояд ба худ биёяд ва дар ин рақобат аз ҳамон қудрату матонат ва тамоми иқтидоре ки дорад дар баробари ҳариф истифода кунад. вале ба назар мерасад ки Раҷабов низ варзишгари омода ҳаст ба ин рақобатҳо ва дар баробари ҳар бо таҷриба метавонад ки бо муқтадирона рақобат кунад, яъне бо иқтидори тамом. Умедҷон Раҷабов варзишгаре ки эҳтимол дорад дар дастаи вазни то 90 килограмм яке аз муддаиён бошад. қариб, аммо то ба лаҳзаи поёнӣ натавонист ҳамон усули мавриди назарашро истифода кунад, аммо аз лиҳози оне ки бештар кор мекунад Умедҷон Раҷабов, бештар усулҳои партобиро иҷро мекунад. ин ҳам Сенсей Мурао, яке аз мураббиёне ки акнун ба сифати сармураббӣ ба тими миллии ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста ва бо ҳидояти ва кӯмакҳои ӯ ба назар мерасад ки
تیم ملی جودوی تاجیکستان با یک روش تازه و عرصه رقابت‌های جهانی برود. قبل از اینکه این مربی ژاپنی در برابر به صفت یک مربی همراهی میکند، دست پروران کلوب ورزشی حاجی شریف رو یک مدت هم دوید مربی گورجی اصل این ورزشکاران رو تمرین میداد و با سبک و شیوه جهانی با آنها کار میکردند. ما هم در چندین مرحله های آموزش با آنها بودیم، میدیدیم که چگونه تمرین میکردن. به همین ترتیب گولدنسکو 4 دقیقه معمولی به انجام میرسد. گولدنسکو یا همون فرصت هایی که باید غنیمت شمرد و در برابر حریف است قدرت و اقتدار تمام کار گرفت. با تمام هستی در برابر حریف مبارزه کرد. یک توموینگ به این روش ببینید سرکارتر به نظر برسد. امیدجان رجبوف در برابر سعید مختار. سعید مختار هم ورزشگری با تجربه. اما با دلیل کمکاری با سعید مختار سیومین کارد زرد جزا و هم به همین ترتیب امیدجان رجبوف یک پهلوان تازه به دوران رسیده احتمال دارد که به تیم ملی جودوی تاجیکستان بپیوندد و در فینال ببینیم در برابر حق نظر نظروف بچی دستاورد نویل می شود. حریف جدی دارد در فینال امیدجان رجبوف، ولی فینال رو هم منتظر خواهیم شد.
اینک دوستان عزیز بر رقابت ورزشگران دسته وزنی تا 100 کیلوگرم پیوست میشویم، جایی که رحیموف با جدوگی سفید است. اسرائیل رحیموف آن هم ورزشگر ناماشنای تاجیک در برابر محمد رحمانوف رقابت میکند. در همان لحظه اول بخشی کار در زمین، اصولهای استحکام وضع با شیوه پای تسلیم کردن حریف، ببینید هم فشار محکم داد. به نظر می رسید که اسرائیل رحیموف در همان لحظه اول رقابت اصولهای کار در زمین را خوب آموخته است. فریدون استاپیروف داور درجه جمهوریوی اکنون رسما غالبیت را به اسرائیل رحیموف تقدیم کرد و محمد رحیموف از شهر نواحی تابع مرکز از مرحله بعدی به نصیب ماند، یعنی ناکام شد. و همین ترتیب این هم جزئیات حرکات خوب یا کار خوبه در بخش کار در زمین از سوی اسرائیل بود که با توفیل قدرت پایها در بخش استحکام وضع حریف را تسلیم کرد. در رقابت دوم با دلیل اینکه حسن‌الدین زاده صبح‌الدین از دسته ولایت سوخت با بالای تتمی حاضر نمی شود و به همین ترتیب مهراب طاهای مرادوف بدون رقابت در این مرحله اول با پیروزی می رسد و او به مرحله دوم رقابت ها خواهد رفت. فردوس نسیموف از سمت چپ تصویر ما ورزشگر ناماشنای تاجیک با جدوگی سفید هست. عمر عبداللهیف باشد با لباسهای کبود. در همان لحظه اول پرتاب‌های مقبول و مورد نظر فردوس نسیموف در حال به اجرا در آمدن شدند. داور درجه جمهوریوی جمشید خلیلوف این رقابت را داوری میکند. بار دیگر نیز اصول دوست داشته فردوس همان پرتاب سمت چپ، پرتاب بالای شانه هست، اما این مراتبه اتفاق نمیافتد. دو مراتبه کوشش کرد اتفاق نیفتاد، ولی در دو بار باید یک کارد زرد یا شیدو به عبداللهیف بدهند. به همین ترتیب به عبداللهیف یک کارد زرد، ولی این با دلیل قپیدن نادرست بود. اکنون کارد زرد دوم با سبب همان بخش نادرستی کمیکات قپیدن و با همین ترتیب با دو کارد زرد که رسولوف دارد، معذرت عبداللهیف دارد، فردوس نسیموف پیشتاز است در این رقابت از نظر کارت‌های زرد. ولی فرصت و پایانی وقت اساسی هست. عمروف هم میتواند یک بازگشت در این رقابت داشته باشد. فردوس نسیموف همونطور که میدونیم
дар дастаи шаҳри Душанбе ҳаст. тими ҷудои шаҳри Душанбе дар рӯзи якуми рақобатҳои чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҷудо бештари медалҳоро ба даст оварданд. ва дар рӯзи дуюм ҳам ба назар мерасад ки дар қатори беҳтаринҳо аз тими миллӣ аз тими ҷудои Душанбе бештар бошанд. аммо дар дастаи вазни 90 килограмм оз ҳам партобе ки дар мадди назари Фирдавс ҳаст. дӯстони азиз, пайваста онро иҷро мекунад. партоби болои шона самти чап ба иҷро даромад ва ба ҳамин тартиб ӯ як вазаре гирифт. як бори дигар ин бор Сумигаеши фани худандоз ба пушро иҷро кард. қабл аз анҷоми вақти асосӣ корро тамом кард ва ба ҳамин тартиб ба марҳилаи дуюми рақобатҳо меравад. Фирдавс Насимов, варзишгари бо таҷриба, дар ҳамон дақиқаҳои маъмулӣ корро тамом кард. як бори дигар мебинем. ибтидо ҳамон партоби мавриди назари ӯ партоби болои шона иҷро шуд ва баъд аз он ҳам ин усули томои наге, дӯстони азиз, буд. томои наге ки ба бахши Сумигаеши хеле наздикӣ дорад. ҷовидон Ҳусайнов бо либосҳои сафед аст аз дастаи Душанбе. ӯ дар баробари Ҳабибулло Ашуров бо либосҳои кабуд аст. дастаи вилояти Хатлон рақобат мекунад ва бубинем дар ин бахш аз рақобат кадоме аз варзишгарон дасти болоеро хоҳанд дошт. осото дар ҳамон лаҳзаи аввал як вазари барои Ҳусайнов. ҷовидон як вазари ба армоғон меорад. ҳамон усули маъмули ҳалуки лаб ва агар тавонад ки ба ҳамин шева як маротибаи дигар иҷрои усул кунад, пас қабл аз анҷоми вақти асосӣ пирӯз хоҳад шуд. як дақиқаи вақти маъмулӣ сипарӣ шуд ва фурсат ҳаст то поёни вақти асосӣ. камтар аз 3 дақиқаи дигар вақт аст. дар сурати иҷрои усулҳои паёпаю ба маврид шанс аст ва имкон ҳаст ки қабл аз анҷоми вақти асосӣ Ҳасанов ҷовидон пирӯз шавад як бори дигар ва ин ҳам Сумигаеши зидди ҳамла, аммо натиҷае дар пай надорад. ин амалкарде ки аз сӯи Ашуров ба иҷро даромад.
ورزشگران وزنی تا 100 کیلو اگرچه سرعتی زیاد ندارند ولی کارشون شایسته خواهد بود. با همین ترتیب یک آگاهی دیگر با حسینوف و رقابت ادامه می‌یابد. دوستان عزیز، فرصت هست، ببینیم از این فرصت های باقی مانده تا کدام درجه استفاده می‌کند. موقعیت یک اصول کمری ولی اجرا نمی‌شود تا لحظه پایانی. ثانیه تا پایان وقت اساسی فرصت هست برای اشوروف اگر تواند جبران کند یک وزری، اما دومین کارت زرد جزا و به همین ترتیب جاویدان حسینوف در حال یک قدمی دیگر برای رسیدن به مرحله دوم رقابت ها است. 4 ثانیه دیگر فرصت هست، فقط به خط حمله توجه میکند اشوروف ولی موفق نشد. به همین ترتیب در آخرین فرصت نیز جاویدان حسینوف از راه فرار از حمله حریف بسیار به مورد استفاده کرد و به مرحله دومی رقابت ها را خط خواهد گرفت. اما اگر نه، اینجا پیروزی به او هم رسما اعلام شد. نوارهای تدریجی اساس کرده شده را میبینیم، جایی که یک امتیاز وزری در همان لحظه اول برای جاویدان به ارمغان آمد و ورزشگرانی که در دوری دوم اشتراک میکنند علاقه مشخص شدند در همان قسمت مرحله اولی گروهی A و B.
اینک دوستان عزیز بعد از آنه که دو جودوکار در قسمت های گذشته در مرحله اول نبرآمدند، حریفان آنها غالب دانسته شدند، بدون رقابت و مرحله دوم میروند. اما این رقابت جالب خواهد بود میان این دو چهره. سعید جمال علی مردانوف ورزشگری که با جودوگی سفید هست، ورزشگری ناماشنا و سالها در دسته وزن 90 کیلوگرم رقابت میکرد و هنر و استعدادش شایسته بود. در دسته وزن 90 کیلوگرم هم در مسابقات داخلی کشور بسیار پیروز شده است در رقابت‌های نهایی. این بار در برابر محمدبک فرهادوف است، دسته ولایت مختار کوهستان بدخشان هست و ببینیم چی اتفاق در این رقابت میافتد، چون هر دو ورزشگر هم آماده هستند به این رقابت‌ها و همچنین ورزشگرانی در رقابت‌های گذشته هنر و استعدادشان را خوب نشان دادند. ورزشگرانی با استعداد هستند. با سبب مبارزه در بخش کمیکات یعنی غلط گرفتن یک کارد ضرب و محمدبک فرهادوف دادند. و عمل کردی سعید جمال همون پرتوب معمولی حلوک لب به نتیجه و پایان رسید. اما فرصت هست، فرصت خیلی زیاد هست. از قسمت سر آستین حریف و از پسگیریبان چنگ انداختنی فرهادوف تو کدام اندازه موفقیت آمیز خواهد بود این رو وقت نشان میدهد، ولی سعید جمال است که حمله میکند به سمت چپ در حال تغییر دادن سمت یا موقع قپیدن حریف. بر خط حمله حریف زیدی همون عمل حریف بسیار به مورد کار میکند علی مردانوف. شیدو با دلیل کمکاری با فرهادوف و این هم یک عملکرد جذابه. ببینید شور و شوق رو برانگیخت و شیموازه به همین ترتیب تسلیم می شود یا نه؟ فرهادوف تسلیم نمی شود و عملکرد سعید جمال برای اداره کردن حریف به تخت پشت نتیجه هم نداشت. از یک حرکت بسیار خطرناک حریف رها یافت. ورزشگری کبودپوش محمدبک، اما رقابت ادامه دارد. محمدبک فرهادوف در حال احساس خطر کردن هست چون دو کارد زرد دارد. یک بار دیگر همان سمت چپی مورد نظر سعید جمال و این مراتبه هم به نتیجه بود، یعنی ضربه فنی نداشت.
پایزنی به مورد وزاری هست یا نه؟ ببینید چی جذابیت داشت همین اصول پایزنی که از سوی سعید جمال صورت گرفت. بله وزاری دادند اما کمی دیرتر 12 ثانیه دیگر تا پایان وقت اساسی هست. سعید جمال با یک اصول ضربه هایی به مورد توانست که کار خوبی را به اجرا رساند. یک وزری گرفت 5 ثانیه دیگر فرصت و راه فرار سعید جمال هم بسیار به مورد بود. وقت هم به انجام میرسد. سعید جمال علی مردان با یک امتیازی وزری در مرحله دوم رقابت ها پیروز شد و به مرحله دوم رقابت ها میرود.
دوستان عزیز دور دوم رقابت ها در دسته وزن تا 100 کیلو جایی که اولوغبک رحیموف با لباسای سفید در برابر رستم خوجایف از دسته دوشنبه رقابت میکنند. یادآور میشم که اولوغبک از شهر نواحی توبه مرکز است. در همان لحظه اول در یک درگیری بسیار نزدیک شدند. از اصول معمولی اوچی میخواست استفاده کند اما تا لحظه پایانی نتوانست همین عمل کرده که در مد نظرش بود آن را به پایان ببرد. موقعیت هست از اوچی به اوسوتو میگذرد ولی ضد حمله نیز هیچ نتیجه ندارد. در رقابت قبلی اسرائیل رحیموف با دلیل اینکه حریفش نبرآمد و مرحله چهار یک نهایی رقابت ها راه پیدا کرد. اوسوتوی که در مد نظر دارد ولی تو آخر نمیتواند از این استفاده برد. خوجایف یک بار دیگر نیست همین فرصت برای او میان می آید ولی این هم یک چرخش دادن حریف یک کم تعادل حریف را دیگر کردن. دوستان عزیز که اولوغبک رحیموف این دودار تیمور رحیموف است. تیمور رحیموف همون سنگین وزنی ناماشنای تاجیک که فعلا در ریتینگ جهانی جودو در میان سنگین وزن ها در زینه اول است. اولوغبک نیز تلاش دارد تا در راهی رسیدن به دستاوردهای خوبتر و برادر خویش نزدیک شود به تیمور رحیموف اما این از استعداد و مهارت او وابسته است. تیمور رحیموف زمانی که در میان ورزشکاران وزنشون نسبتا پایان‌تر صورت رقابت میکرد خیلی ماهرانه بود. خیلی از لحاظ سرعت اجرای اصول ها را نیز بسیار با مورد میکرد. یک پایزنی و وزری میگوید داور وزری میگوید اسیکانی وزر اولوغبک اگر 10 ثانیه دیگر حریف را اداره کرده تواند کار را تمام خواهد کرد. میتواند به هر حال اولوغبک نیز در حال پیشرفت است در حرفه خود و احتمال دارد که به برادر خودش هم نزدیک بشود. تیمور رحیموف هم قیافه‌اش خیلی شباهت دارد. اولوغبک رحیموف برادر تیمور رحیموف در دوره دوم رقابت ها بر رستم خوجایف در دسته دوشنبه غالب شد و اکنون به مرحله چهار یک نهایی میرود. رحیموف اولوغبک با همین ضد حمله بسیار با مورد توانست یک وزر بگیرد و بعدا
дар бахши асикон ва задан бисёр хуб кор кард. фирдавс насимов як паҳлавони партобкор ё партобгар дар ҳамон равиши гӯштингирии хеш ба саҳнаи рақобат мебарад. фирдавс раҳимов боли бо сои сафед дар баробари нуриддинов ворис қарор мегирад. ворис нуриддинов аз шаҳру навоҳии тобеи марказ ҳаст. боли бо сои кабуд дар ҳамон лаҳзаи аввал ба ки мерафтанд бисёр наздик карданд, масофаро наздик карданд. бубине паҳлавонони начандон шинохта шуда дар баробари паҳлавонони шинохта чӣ кор хоҳанд. иҷрои усул аз сӯи ворис. усулиши меваза ё ҳамон хафа кардан бенатиҷа барои фирдавс насимов. ин чеҳра ки рӯи тасвири наздик ҳам мушоҳида мекунем. довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ мустақим рақобатро ки доваре мекард як корди зард ба фирдавс насимов дод. мустақим аминов ба фаҳтоби маъмулӣ фирдавс дар ҳоли иттифоқ ҳафтодан ҳаст. шидо бо далели кандани беасос аз ҳамон бахши қафидани ҳариф. бубинед дар бахши кумиката бисёр хуб талош мекунад нуриддинов ворис. ببینید یک پرتاب غیر مقرری اتفاق افتاد. اسیکومی نباید باشد چون پای فردوس هم بسیار ضد حمله به موری دارد. ببینید چگونه فراری خوب کرد. گریز از حمله حریف از سوی فردوس بسیار خوب بود. بار دیگر هم ببینید با چه شکل حریف رو چرخش داد.
رخلین و داور درجه المپی است از فدراسیون روسیه. پدر او هم یک مربی شایسته بود که روی تصویر ما هم رفتید. کارگردان هم در حال خوب کار کردن هست. خلاصه‌گیری داوران را نیز روی تصویر میگیرد که این هم خوب است چون ببینیم قضاوت کردن داوران در مورد این رقابت. آیا اینجور وضعی هست یا نه؟ و داور درجه المپی از ازبکستان کنار یوگنی رخلین بود و اینجا در حالی که اصول اجرا شد آنجا توقف بود. یک نوع ایست بود. از این خاطر عملی بوریس نورودینوف هیچ امتیازی در پای نداشت. فشار خود را محکم‌تر کنه بالای هم. اما احساس میشد که این کارو کردن نمیتواند و همین خاطر رقابت را منع کرد. 9 ثانیه تا پایان وقت اساسی. هر دو ورزشگر یک کارد زرد جزا دارند. آخرین فرصت ها ولی وقت تمام می شود. وقت تمام می شود. اکنون در گلدن سکا از فرصت های طلایی چگونه استفاده می کنند. پس همون فرصتی که بسیار قیمت خواهد بود برای هر دو ورزشکار. با شیوه اصولهای کشتن آزاد بیشتر کار میکند بوریس. اوستین بعضم در این تقریبان نودروست است و یک پرتابی سر شانه سایه نگه. ببینید مخلصان را از خواب بیدار کرد تا جای مخلصان که آرام بودند تا این مدت فورا به شروع شوق پرداختند. ببینید که چگونه در بخش رقابت ورزشگران سنگین وزن مخلصان هم خیلی با محبت مخلصی میکنن، دستگیری میکنن. اجرا شد اما فیردوس بسیار خوب کار میکرد ولی از سبب تپیدن از اوستین نادرست یک کارد زرد دیگه با فیردوس نسیموف رقابت ادامه می‌یابد. پرتابی بالای شانه و زری فیردوس نسیموف. ببینید عجب
اتفاقی افتاد دوستان عزیز. فردوس که بسیار آماده به نظر می رسید در این رقابت، میل پیروزی داشت اما گردش ایام بر کامش نبود دوستان عزیز. با دیگر سوی واریس نوریدینوف از شهر و نواحی تابع مرکز با یک پرتاب ضد حمله به سمت چپ با همان روش و سبکی خود فردوس نسیموف با او جواب گردانید و موفق شد. یک بار دیگر ببینید، نه به سمت راست، فردوس به سمت چپ اجرای اصول میکرد ولی این به سمت راست. به همین ترتیب دوستان عزیز ببینید جفت آستین حریف را با دستانش قپید و کار را بسیار شایسته به پایان رساند. همون ترتیب به نظر می رسد دوستان عزیز با دلیل نبرآمدن بعضی از ورزشکاران این چهره هایی که بدون رقابت دستی بالایی را دارند. امام رضا انورزاده در دور دوم هم بنابر سبب حسینوف عزیز محمد بر رقابت نبرآمدن غالب می شود و امام رضا اکنون به مرحله چهار یکنهایی می رود.
باز یک رقابتی که به نظر می رسد رقابتی جالب باشد. همینجور رجبوف با لباسای سفید است، او در برابر میرزا جان رحیموف رقابت می کند. میرزا جان رحیموف از دسته شهر و نواحی تا به مرکز با لباسای کبود هست و رجبوف باشد از دسته دوشنبه هست. در همان لحظه های اول با زدن پای های همدیگر میل تعادل حریفان را برهم زدن دارند اما موفق نمی شود. با هر دو هم طالبوف جام احمد کارد زرد می دهد داور درجه جمهوریوی، اما شاید یکی از شیداها را گرفت و شیدا با رحیموف همانو میماند. اما روی تابلو نوشته شده است. دو دقیقه کمتر تا پایان وقت اساسی فرصت هست. موقعیت برای یک اوسوت بسیار جالب برای رجبوف بود اما از این استفاده کردن نتوانست. رقابت ها در تتم دیگر میان سنگین وزن ها ادامه دارند. دوستان عزیز، در بخش سنگین وزن ها تیمور رحیموف حضور ندارد. آنهایی که واقعا امروز در رقابت های بین المللی تاجیکستان را نمایندگی میکند، تیمور رحیموف که فعلا شماره یک جهان است در میان سنگین وزن ها در این رقابت ها اشتراک نمی کند و خواهیم دید که چه اتفاقی خواهد افتید. به همین ترتیب دوستان عزیز رقابت ادامه می‌یابد در بخش رقابت مرحله دوم. در شیمه وز اگر موقعیت خوبی قپیدن باشد از همان قسمت گریبان حریف اینجا میتواند حریف رو نفس گیر کند، اما جام احمد میگوید که موقعیت بوغی کردن نیست در اینجا و رقابت رو منع میکند. 13 ثانیه پایانی وقت اساسی. و وقت هم به انجام میرسد. در 13 ثانیه کسی کاری کردن نتوانست.
یک کارت زرد با سبب فالش اتک یا همون هجوم دروغین بر رجبوف. امین جان رجبوف نتیجه کارت‌های زرد هم 2-1 بر سود او هست. موقعیت کشی واضح اصول کمری که در مد نظر رحیموف بود به نتیجه و پایان رسید و به همین ترتیب از بخش سراپا رقابت رو ادامه خواهند داد. از نگاه قامتی هم برتریت بر سود امین جان رجبوف است. برنده این رقابت به مرحله 4 نهایی خواهد رفت، جایی که انورزاده امام رضا با او رقابت میکند. اکنون موقعیت بسیار خوب برای یک سومیگایشی و یک وزری هم برای رحیموف بود. بسیار فنی جذاب خودانداز و پشت رو خوب استفاده کرد. به همین ترتیب یک وزری در گلدن اسکا برای رحیموف عین مدعا بود و کار بسیار خوب رو به پایان رسانید. به همین ترتیب بعد دور 4 نهایی رقابت ها می رود. میرزا جان رحیموف در مرحله 4 نهایی با امام رضا انورزاده روبرو می شود در یک رقابتی که ورزشگر خوششانس مرحله نیمه نهایی مشخص خواهد شد. این هم همان فن جذاب خودانداز به بالای تتمی یا خود رو و تتمی پرتاب کردن و بعدا اداره کردن حریف به این روش بسیار جذاب و دیدنی هست. فنونه که بسیار خوب و جذاب هستند، واقعا دقت جلب کننده برای هواداران و علاقه‌مندان خواهند بود. سید جمال علی مردانوف هم چهره ناماشنا در برابر میرزایف رحمت الله از دسته دوشنبه رقابت میکند و ببینیم چه اتفاقی در اینجا خواهد افتاد، چون سید جمال هم به دسته وزنی تا 100 کیلوگرم پیوسته. باز هم همون فن خودانداز به پشت به نتیجه به پایان ماند، به پایان رسید، ولی فرصت هست. سید جمال سالها در دسته وزن 90 کیلو درخشندگی داشت در رقابت های مسابقات داخل کشوری، اما در رقابت های سطح جهانی چندان دستاورد های گویم سره یا اینکه سره با ارزش ندارد، ولی در رقابت های داخل جمهوری بارها توانسته که در فینال چمپیونات تاجیکستان هنرنمایی کند و موفق هم شود. او چی مرتبه این ترتیب اجرا می شود، ولی حلوکی بینه که اجرا کرد نتیجه در پی نداشت و از زیدی حمله میرزایف هم نتیجه ندارد. در بخش کار در زمین نیز موفق نمی شود کسی از ورزشگران که اصول مورد نظرش یا همان فرصتی که برای اداره کردن حریف بود همون رو استفاده کنند. سلیم احمدوف مربی که در و کمال رسانیدن و آموزش جدای میرزایف رحمت الله مهنت کرده است، از کنار تتمی
тавсия медиҳад, вале то куҷо ин муваффақият омез хоҳад буд барои Мирзоев, инро вақт нишон хоҳад дод. мавқеияти хуби қапидан дорад Саидҷамол аз қисмати пушти камари ҳалиф, вале натиҷае нест. корди зард. довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ Асматбеков Ниёз аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ин рақобатро доварӣ мекунад. шидое ки ба Саидҷамол доданд, бозпас онро мегирад, бо далели ин ки шояд дар он ҷо довар ҳақ набуд дар мавриди шидое ки ба Саидҷамол дод. як бори дигар ҳам усули камарӣ дар ҳоли иҷро кардан аз сӯи Саидҷамол мавқеият ҳаст ва ба ҳамон самте ки Саидҷамол ба самти чап майли иҷро кардан дорад ҳариф нест ва билохира муваффақ мешавад. бубинед усули камарӣ Кошиваза ба чӣ авҷе ва поён мерасад. аммо ба назар мерасид ки ипон бошад. ба ҳар ҳол наворҳои тадриҷӣ ё сӯз кардашударо хоҳем дид ва баъдан қазоват хоҳем кард ки чӣ гуна ин иттифоқ афтид. ипон аст, бубинед, бале ҳамон тартиб гуфтам, ипон ба назар мерасед. дӯстони азиз, усули партобии камарӣ дар авҷи аъло аз сӯи Саидҷамол иҷро шуд ва Саидҷамол ба марҳилаи чаҳор якниҳоӣ рақобатҳоро хат мегирад. як бори дигар мебинем. бубинед чӣ гуна ба авҷ даромад усули Кошиваза ё як усули камарии ҷаззоб ба ҳамин тартиб аз қисмати пушти гиребони ҳариф ҳам бисёр ба маврид қапида буд. як бори дигар бубинем чӣ гуна иттифоқ афтодем. хеле ҷаззоб будид. ани ба ҳамин тартиб Саидҷамол ба марҳилаи баъдӣ мебарояд. акнун рақобати навбатиро мебинем, ҷое ки ҳарифи Саидҷамол дар марҳилаи чаҳор якниҳоӣ мушаххас хоҳад шуд. оятуллои қамарӣ бо либосҳои сафед аст аз дастаи хатлон ду ва ӯ дар баробари муҳсин малаев бо либосҳои кабуд аз дастаи душанбе ҳаст. бубинем чӣ иттифоқ хоҳад афтод дар ин рақобат. як корди зард дар ҳамон гирӯдорҳои аввал, дар ҳамон лаҳзаҳои аввали мубориза ва корди зарди ҷаззо ба Малаев. шояд яке аз партофтҳои беҳтарини рӯзи дуюм ҳамин партофти Саидҷамол буд, аммо баъдан шояд мушаххас шавад. рӯзи дуюми рақобатро назарад. дар рӯзи аввал партофҳои ҷаззобу диданӣ бисёр буданд, вале яке аз беҳтарин партофҳое ки то ин муддат тамошо кардем ҳамин партоби Саидҷамол Алимардонов буд. бо далели ду бора аз мураббаъ хориҷ шудан, корди зард ба Малаев, ин ҳам дуюми корди зард ҳаст ва пештозии оятуллои қамариро мушоҳида мекунем. акнун ба ваҷд меояд як пойзани масофаи дур бенатиҷа ва ба ин шева бардошту задан, дар ҳоле ки ҳариф дар бахши неваза буд. дар миёни сангинвазнҳо рақобатҳо дар қатъами дигар ҷараён доранд. дӯстони азиз, сангинвазнҳо низ мухлисону ҳаводорони зиёд доранд ки шӯру шавқро дар салони баргузории мусобиқот зиёд мекунанд.
дар ҷаҳди навбатӣ ё ҷасти навбатӣ низ касе муваффақ нашуд. шояд ба гӯши довар чизе мегӯянд доварони канорӣ ва довар ҳам ишора мекунад ки наворҳои суст карда шударо як бори дигар бубинем ва хулоса кунем. сеюмин корди зарди ҷазо ба малаев муҳсин, ба ҳамин тартиб муҳсин малаев дар ин рақобат бозанда мешавад ва иззат худоиев як шогирди дигари ӯ оятуллои қамарӣ дар ин марҳила аз рақобат баранда мешаванд ва ба марҳилаи чаҳорякниҳоӣ мераванд. Саид Ҷамол Алимардонов бо оятуллои қамарӣ дар марҳилаи чаҳорякниҳоӣ як рақобати ҷаззобу диданӣ хоҳанд дошт. исроил раҳимов боз як паҳлавони майдонҳои дохили кишварӣ. ин чеҳра дар баробари улуғбек раҳимов бародари тимур раҳимов рӯбарӯ мешавад ва ба назар мерасад ки ин рақобат низ рақобати ҷолиб бошад. аз нигоҳи физикӣ исроил раҳимов ҳам бисёр як варзишгари, вале то ин ҳад зидди ҳамла кардан ва ҳарифро ба паҳлӯ афтонидан борҳо ишора кардаем, борҳо дидаем дар рақобатҳои байналмилалии фаслҳои ҷудои ҷаҳонӣ ки имтиёзи вазарӣ медиҳанд, аммо инҷо имтиёзи вазариро надоданд. вале ба ҳар ҳол 36 сонияи дигар фурсате ҳаст ки як бори дигар метавонад улуғбек зидди ҳамла кунад. ва боз ҳам партоби сари шона дар лаҳзаи поёнӣ улуғбек фавран бояд аз ҷой бархезад, чунки сонияҳои поёнӣ зуд мегузаранд. сония 10 сонияи дигар як корди зарди ҷазои дигар ба улуғбек. ба ҳамин тартиб улуғбек на бо зарбаи фанӣ балки бо 3 корди зарди ҷазо аз даври рақобатҳои чаҳорякниҳоӣ ҳазф мешавад ва барои медали биринҷӣ гирифтан шанс дорад. ин чеҳра ки рӯи тасвир мушоҳида мекунем ва бубинед ҳамин амалкарде буд ки исроил раҳимов бо як ҷаззобият имтиёзи вазари гирифт ва ба марҳилаи ниманиҳои рақобатҳо меравад. исроил раҳимов довари дараҷаи байналмилалӣ ҷамшед халилов ин рақобати навбатиро доварӣ хоҳад кард. даври чаҳорякниҳоӣ ҷое ки нуриддинов дар баробари ҳусайнов рақобат хоҳад кард ва ин ҳам охирин, ин аввалин лаҳзаи аввал ипонро бубинед аз сӯи нуриддинов чӣ гуна иттифоқ афтод ва нуриддинов дар ҳамон сонияҳои аввал дар 18 сонияи
вақти асосӣ корро бисёр хуб тамом кард. ворис нуридинов аз шаҳру навоҳии тобеи марказ як чеҳраи тоза ба ин марҳала расида. марҳилаи чаҳор якниҳоӣ нуридинов ба марҳилаи ниманиҳоӣ меравад ва дар марҳилаи ниманиҳоӣ бо исроил рақобат хоҳад кард. имомризо анварзода дар бубинед чӣ гуна партоби зебои сеоенагеро ба иҷро даровард. ҷуфти остини ҳарифро бисёр хуб гирифт ва ба ҳамин тартиб авҷи имтиёзҳоро ба даст овард. имтиёзи комили ипон. имомризо анварзода аз клуби варзишии кони гурд ҳаст. дар баробари мирзоҷон раҳимов рақобат хоҳад кард. аз нигоҳи синӣ анварзода нисбатан сини хурдтар дорад. дар сурати пирӯзӣ ба марҳилаи ниманиҳоӣ хоҳад рафт. аммо фурсат ҳаст бубинем чӣ иттифоқе дар айни рақобат хоҳад афтид. мавқеияти хубе дошт анварзода барои партоб аз самти рост, вале аз ин истифода карда натавонист. ризо ки аз нигоҳи қоматӣ фарқ мекунад нисбат ба ҳариф, метавонад аз масофаи дур ҳамон усулҳои мавриди назарашро иҷро кунад. як корди зард бо сабаби қапидани нодуруст. фаридон устопиров довари дараҷаи байналмилалӣ ин рақобатро қазоват мекунад. томоенаге ҳам бенатиҷа. امامرضا تجربه اشتراک در رقابت‌های بین‌المللی با ویژه مسابقات آسیایی نورسان را دارد. در مسابقات جام آسیا اشتراک کرده است و همچنین رویارویی با ورزشکاران با استعداد از قطعه آسیا را دارد. با رؤوف حکومتوف با سبب در عین رقابت صدا بلند کردن استوپیروف داوری مرکز یک آگاهی می‌دهد. فاروق حکومتوف که واقعا در با کمال رسانیدن صدها نورس و جوانی با غرور نقش شایسته دارد به صفت یک مربی. سمت چپ مایل اجرا کردن همان اصول‌های از مسافه دور اکنون بر راست می‌گذرد. امروز موقعیت باید باشد اجرای اصول، اما زیدی حمله هم نمی‌کند در حالی که فرصت هست. اما شیدای دوم با دلیل باز همان گرفتن نادرست و در انتظار همون پرتاب‌های جذاب و همون فرصت‌ها و زیدی حمله امامرضا رو مشاهده می‌کردیم که اتفاق نیفتاد. رؤوف هم در برابر شاگردش به نظر می‌رسد که روی میدان هست، اما باز هم موقعیت‌های خوبی قپیدن
از هر دو جانب با هر دو دست از یک سمت رحیموف مایل قپیدن میکند. تغییر یابی موقعیت قپیدن از هر دو جانب هم به نظر میرسد، اما ورود برای پرتاب کردن به مورد نیست و امام رضا برداشت و زدن هم به نتیجه. حرکات و کاری بیشتر در این رقابت میتواند امام رضا را دستی بالا کند، چون فرصت هست. اکنون هر دو ورزشگر جا به جا گذاری لباس ها داشتن با دلیل اینکه فعل شتک یا حمله دروغین بود از سوی حریفی امام رضا یعنی رحیموف میرزا جان و به همین ترتیب امام رضا انورزاده در دور چهار یک نهایی هم پیروز می شود و او به مرحله نیمه نهایی رقابت ها می رود، جایی که با غالب جفت نوبتی روبرو خواهد شد. سعید جمال علی مردانوف در برابر آیت الله قمری، این چهره که رقابت های به یاد ماندنی در مسابقات جمهوریوی و بین المللی هم دارد. دو پهلوانی که از همدیگر شناخت دارند، چون در رقابت های مسابقات گشتین ملی از نزدیک هم همدیگر را مشاهده کردند، هم با همدیگر روبرو شدند. باز هم به سان رقابت گذشته سعید جمال به نظر می رسد که از همان اصول کمری استفاده کند. پایزنی که در مد اول به اجرا رسانید، تعادل حریف را نتوانست دیگر کند. همان بخش اول حمله موازنت را که برهم زنند کار رنگ دیگر خواهد گرفت، ولی به این حد رسیدن هم بسیار کار مهمی خواهد بود و باز هم داوری درجه جمهوریوی نیاز اسمت بیکوف از ولایت مختار سیستان بدخشان است که رقابت را داوری میکند. حدود 1.5 دقیقه وقت اساسی فقط با یک پایزنی سعید جمال گذشت و کارد زرد. اسمت بیکوف ببینیم با کی کارد زرد میدهد. با آیت الله قمری با سبب از چارکنجه زرد بیرون شدن. در حالی که نزدیک شوند ورزشگران احساس می شود اصول هم اجرا خواهد شد. از کمربند و پایزنی او چی مقطعی که به نتیجه به انجام رسید. ببینید همچنان که اشاره کردم در حال مسافه را نزدیک کردن حمله ها قوی تر می شوند. مخلصان هم احساس می کنند که اتفاق در راه است، به همین خاطر شروع شوق هم زیادتر می شود. بسیار با تمکین و با ملایمت به هم نزدیک می شوند. موقعیت قپیدن رو به هم دیگر واگذار می کنند. ببینید هر دو هم قریب در یک موقع یا در یک حال قرار دارند، در یک حالت هستند. اما حمله از همه چیزی مهمتر هست. آنچه که
натиҷа ро мушаххас мекунад. бори дигар ҳамла ҳам иттифоқ меафтад, вале бардошту задан ва вазари ҳаст ё на? довар чӣ мегӯяд? як чархиши аз сӯи Оятуллои Қамарӣ буд. доварон хулоса карданд ки ин чархиш чизе дар пай нахоҳад дошт, вале ғолиби ин ҷуфт ки ба марҳилаи ниманиҳоӣ меравад дар баробари Эмомризо Анварзода қарор мегирад ва иҷрои усули партобии Саидҷамол бенатиҷа. шимеваза ба ҳамин тартиб асико мешуд, аммо дар бахши кор дар замин ки гуфтем варзишгарони мо то ҷое меланганд, ҳамин ҳаст. мавқеиятро ба миён меоранд, аммо наметавонанд ки ҳарифро ба муддати ҳадяқал 10 ё 20 сония ба пушт контрол кунанд. яке аз бахшҳои муҳими ҳамин ҷудо ва бахшҳои нозуке ки ҳанӯз камтар омӯхта шудааст дар баробари дар миёни варзишгарони мо ҳамин аст. дар рақобатҳои сатҳи ҷаҳонӣ борҳо мушоҳида мекунем, чун ба асикоми меафтанд варзишгарони мо, хестанашон мушкил аст, вале дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ мушоҳида мекунем ки дар ҳоли шанси ба асикоми нигоҳ доштани ҳарифро доранд, дар он ҳолат ҳам зуд мавқеият аз дасташон меравад. вақт ба анҷом мерасад. дар ин ҷо Саидҷамол бояд пештар рақобатро боз медошт, ё довар ҳам рақобатро пештар ман мекард. голденско фурсате ки онро бояд ғанимат донист ва бо то охирин нафас мубориза бурд. аммо як вазари дигар, як шидо. ба ҳамин тартиб ин ҳам дуюмин шидо дар ин рақобат барои Оятуллои Қамарӣ хоҳад буд. натиҷа 2-0 аст аз нигоҳи кортҳои зард ё ҳамон шидо. вале вазариро мушоҳида накардем то инҷо. мавқеияти тафидани хуб аст, пасгиребони ҳариф, пойзаниҳо ва бори дигар ҳам Оятуллои Қамарӣ аз ҳариф мегурезад. ба ҳамин тартиб шояд на шидо нест. шидо агар мешид кор тамом мешуд дар ин ҷо. иҷрои усули зебое буд дар бахши саропо ҳалуки байн.
شاید آخرین فرصت ها برای آیت الله قمری باشد اجرای اصول کند وگرنه در صورت غیر با 3 کارت زرد بازنده خواهد شد. سعید جمال هم چند مرتبه کوشش کرد ولی نتوانست در برابر آیت الله اجرای اصول کند. اکنون کارت زرد با سبب کمکاری و این هم سومین کارت زرد به آیت الله قمری و به همین ترتیب سعید جمال علی مردانوف در این رقابت پیروز می شود و به مرحله نیمه نهایی می رود، جایی که امام رضا انورزاده او را انتظار خواهد بود. رقابت های تسلی بخش یا شانس دوم برای آنهایی که در رقابت های رده‌بندی برای مدال برنجی تلاش خواهند کرد. اولوغبک رحیموف در برابر حسینوف قرار میگیرد. حسینوف یک بار دیگر اجرای اصول در همان لحظه اول از سوی اولوغبک بود. لحظه های اول رقابتی که در مرحله تسلی بخش داشت اولوغبک هیچ عملکرد خوبی هم نداشت، ولی به نظر می رسد که نوکارها آنهایی که تازه به این رقابت ها ببینید چگونه عملکرد زیبای سراپا اجرای اصول پرتاب سراپا بود و به موقعیت یک وزری، اما می تواند اولوغبک در حال اجرا کردن اصول های دردناک ولی حریف تسلیم می شود، بله تسلیم می شود. کانسیتسووازا اصول دردناک رو استفاده کرد و اولوغبک برای مدال برنجی خواهد جنگید. دوستان عزیز، در این تاتسامی که ما قرار داریم 8 دقیقه تنفس است و پس از تنفس شبکه‌های تلویزیونی ورزش و فوتبال را پیگیری کنید تا اتفاقات مهم ورزشی را با هم ببینیم.
دوستان عزیز، اکنون رقابت‌های تسلا بخش وزنی تا 100 کیلو شروع گردید. در مبارزه که باز هم آیت الله قمر با همراهی میرزا جان رحیمов حالا نیروسنجی رو شروع کردند. اینها پهلوانانی وزنشان تا 100 کیلو که در مرحله 4 نهایی دچار ناکامی شدند. آیت الله قمر از علی مردانov شکست خورد و رحیمov باشد در واخوری دیگری 4 نهایی از زیرگروهی اول، زیرگروهی آ، نتیجه دلخواه رو به دست آوردن نتوانست و با همین ترتیب حق مبارزه رو در این مرحله پیدا کرد. آیت الله برنده مدال برنجی قهرمانی جهان در میان سابقه‌داران در رشته جودو از سال 2022 نتیجه را به دست آورد و در چمپیونات مملکت در سامبو در گوشتین ملی هم در جودو زمان میان جوانان بعدا میان بزرگسالان هم باره به همان مقام های سیوم افتخاری دست یافته است و در مجموع شایسته ترین دستاوردش میان سابقه‌داران جودو در سال سپری گشته بود و در مورد هنرنمایی رقیبش راستی ما چندان معلومات نداریم. این چهره که امروز به میدان آمده است از دسته شهر و ناحیه‌های تابع مرکز است و به تدریج وقت مشخص کرد که رحیمov نفری البته تصادفی هم نیست به این مرحله راه یافتنش
амирҷон раҷабовро ҳам дар марҳилаи пештар, чун вохӯрии ин паҳлавононро мо қаблан ҳам дида будем, ва раҳимов мирзоҷон аз шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ варзишгари вилояти мухтори кӯҳистонро мағлуб кард. раҷабовро ҳам дучори шикаст намуд ва баъдан бо анварзода нерӯ санҷид ки ноком шуд ва аз ин марҳила ба даври дигар рафт. ба таҷрибаи оятуллои қамар агар назар афканем, дар муборизаи имрӯза комилан бояд ҳунараш фарқ кунад. фишороварияш бештар буд ва бо ҳамин тартиб оятуллои қамар тавонист дар ин марҳила зафар ёбад ва оятуллои қамар дар марҳилаи баъдӣ ҳаққи муборизаро барои медали биринҷӣ пайдо кард. инак марҳилаи ниманиҳоии рақобатҳо ҷое ки финалистҳо мушаххас хоҳанд шуд. дар даври ниманиҳоӣ исроил раҳимов бо ворис нуриддинов рақобат мекунад. ин ҳам исроил раҳимов ки дар даври чаҳорякниҳоӣ бо улуғбек раҳимов бо як зарбаи фанӣ пирӯз шуда буд ва як амалкарди хубе дошт. ба ҳамин тартиб бубинем акнун марҳилаи ниманиҳоӣ чӣ гуна сурат мегирад ва ғолиби ин марҳала ба финал меравад. як пойзанӣ дар ҳамон лаҳзаи аввал мубориза барои мавқеияти хубро дарёфт кардан, барои партоб. хеле наздик буд барои як сеои наги муваффақиятомез, аммо натавонист. ба ҳар ҳол ворис нуриддинов паҳлавоне ки нисбатан таҷрибааш камтар аст дар баробари исроил, аммо исроил таҷрибаи бештар дорад. бо паҳлавонони гуногун рӯбарӯ шудааст, яъне то ҷое устухонаш расидааст дар рақобатҳои дохили ҷумҳуриявӣ. ҳамин буд ки як варзишгари ҷавон улуғбек раҳимовро дар марҳилаи чаҳорякниҳоӣ мағлуб карду дар ин ҷо ба ин ҷо расид. ҳамон мавқеияте ки дар рақобати гузашта истифода карду боиси гирифтани як вазаре шуда буд
همون رو قریب که استفاده کند ولی موفق نشد. ولی این عمل کرده جذاب رو ببینید چگونه اسرائیل رو با یک عمل کرده جذاب پرتاب میکند از یک سمت به سمت دیگر، اما وزری قریب بود که اتفاق بیفتد و اتفاق نیفتید. در بخش استحکام وزر اسرائیل از چنگ بسیار محکم حریف رها شد، ولی وریس اثبات کرد که او به هر کار قادر است، میتواند از حرکات گوناگون استفاده کند. ولی وزر مخلصان صدا میکند که این هم هیچ نتیجه ندارد. اون پایزنی رو ببینید در سمت مقابل. سمت مقابل بسیار به مورد یک پایزنی بود اما برداشته می شود. کوسوتوگاری شیدو با اسرائیل اجرا کننده اصول در این رقابت ها بیشتر وریس بود. و بار دیگر هم از همون روش پایزنی و سمت مقابل و این بار هم موفق نمی شود. از تجربه استفاده میکند و با این شیوه فشار میارد به بالای حریف اسرائیل. اکنون وقت هم تمام میشود، 4 دقیقه وقت معمولی در آخرین فرصت هایی که اسرائیل داشت. به نظر میرسید که در بخش استحکام وضع موفق باشد، اما وقت تمام شد بر سود وریس نوریدینوف. اکنون موقعیت اوراناگه با این شیوه ببینید چه جذابیتی اصولهای پرتابی رو اسرائیل بر جای میگذارد. حریف را نقشه بر زمین کرد با یک برداشت و زدن. اوراناگه جذاب بود دیدنی. اسرائیل رحیموف در فینال ورزشگران وزنی تا 100 کیلو. اما از سوی دیگر امام رضا انورزاده و همچنین سعید جمال علی مردانوف یک رقابت دیگر را برگزار خواهند کرد و غالب آن جفت در فینال با اسرائیل رقابت خواهد کرد. یک شیوه پای پیچی یا با پای حریف محکم پیچیدن از سوی وریس به نظر می رسید، ولی اسرائیل رحیموف توانست که عملکرد خوب داشته باشد. حریف را بسیار خوب برداشت و بر زمین زد. نوارهای آهسته را مشاهده میکنیم دوستان عزیز. این هم همون شیوه برداشت و زدن ببینید. در حالی که حریف رو برداشت پایش رو رها کرد یا پای حریف رو جدا کرد، وگرنه این پای پیچیده میتوانست که یک کم حریف رو
پایش رو بکشد و بعدا هول دیگر شود. به همین ترتیب دوستان عزیز اسرائیل یک کارنامه بسیار خوبه به یادگار گذاشت در همین چمپیونات جمهوری و ببینیم مرحله دیگر نیمه‌نهایی چگونه صورت خواهد گرفت. امام رضا انورزاده با لباس‌های سفید است، سعید جمال علی مردانوف با لباس‌های کبود. امام رضا از نگاه سن و سال نسبتاً خردتر است، نسبتاً جوانتر هست در برابر سعید جمال باشد یکی از ورزشکاران با مهارت و با استعدادی که مدت‌ها در دوره کمالات در راسته وزن 90 کیلو می درخشید. سبب کمکاری و هر دو هم کارد زرد داور مرکز نشان می‌دهد، یعنی شیدو به هر دو ورزشکار. از قسمت داخل پای چند مراتب پای زنی میکند امام رضا. و همین ترتیب باز این دست به گریبان هم زدن ها هم به نتیجه و دومین کارد زرد با سبب کمکاری به سعید جمال علی مردانوف یکم نگران می شود و کارد زرد دیگر هم به امام رضا انورزاده می دهند و به همین ترتیب نتیجه کارت‌های زرد برابر هست. امام رضا اکنون با استفاده از نیروی جوانی حرکات خود را دیگر می کند، با سرعت‌تر حرکت می کند. فقط یک پرتاب باید داشته باشد. سعید جمال هم یک دفاعی با مورد داشت وگرنه در این حال می توانست که اجرای اصول خوب داشته باشد. امام رضا در حال اجرا کردن یک اصول بسیار جذابه بود، اما ببینیم داوران چی خلاصه میکنند. این هم عمل کرد برداشت و زدن از سوی امام رضا وزر هست یا نه. داوران چی خلاصه میکنند، آیا وزر هست یا نه. بسیار پرتاب جذاب و دیدنی بود چون مسافه نزدیک شد. زحمت گیمو هپ دستا بگی چلو دستا بخواه 46 ثانیه تا پایان وقت اساسی فرصت هست برای امام رضا و همچنین
سعید جمال. یک پایزنی سعید جمال و بسیار کنترل خوب. امام رضا واقعا اثبات کرد که نیروی جوانی در برابر تجربه هم نکات برجسته دارد. شایستگی ها دارد. گلدن سکو هست دوستان عزیز که مشاهده میکنیم رقابت سعید جمال در برابر یک جوان آینده دار، جوان پر انرژی، با اقتدار و با نیروی تمام که کوشش میکند در فینال وزن تا 100 کیلو قرار بگیرد. امام رضا انورزاده. ولی اجرای اصول سمت چپ نتیجه هم نداشت دوستان عزیز از سوی سعید جمال. در گلیم دیگر نیز منصور با اقتدار تمام خوب آزمایی دارد. منصور رحمان سبب کمکاری با امام رضا سیمین کارت زرد داده می شود. گمان میکنم تا جای نگران شد امام رضا و سعید جمال در فینال هست. امام رضا باشد شانس دارد تا برای به دست آوردن مدال برنجی تلاش کند. سعید جلال هم چون ادای احترام دست حریف را میبردارد. امام رضا هم کار خوب کرد. قریب بود که یک پرتاب زیبای او در برابر سعید جمال امتیاز وزر بیارد، اما چندان خوب و سره نبود پرتاب و کم هم نرسید. به همین ترتیب دوستان عزیز رقابت های مقدماتی وزنی تا 100 کیلو به پایان میرسند و مرحله رقابت ورزشگران بانو را خواهیم دید. این هم پرتاب جذاب بود دوستان عزیز که اسرائیل رحیموف با همین یک جذابیت ببینید یکی از ایپانهای زیبا را رقم زد. اینجا وزری دادن و به همین ترتیب این وزری در گلدن سکو بود و اسرائیل رحیموف به همین ترتیب به مرحله بعدی رقابت ها رفت. این هم همون لحظه ای که پرتاب کرده بود اسرائیل رحیموف پای تکرارن یا روی صحنه های تکرار تماشا میکنیم. خیلی جالب و دیدنی بود. در دسته وزن تا 100 کیلو اسرائیل رحیموف به همین ترتیب به مرحله فینالی رقابت ها میرود. چگونه جذاب بود در برابر آنه که گفتم یکی از پرتوفت‌های جذاب برای سعید جمال علی مردانوف رقم خورد و این هم یک پرتاب جذاب و دیدنی دیگره که از سوی اسرائیل رحیموف با اجرا رسانیده شد.
اینک دوستان عزیز رقابت بانوان در دسته وزن 63 کیلوگرم را خواهیم دید، جایی که در مرحله نیمه نهایی این ورزشکاران تلاش میکنند و برای رسیدن به مرحله نهایی در دسته وزن 63 کیلو یادآور میشم که تعداد اشتراکچیان در بخش زنان نسبتا کم. در همان لحظه اول این هم حلیما و قربانگل بود که کار خود را به آسانی به پایان برد و به همین ترتیب به واخوری فینالی رفت. یادآور میشم که قربانگل حمیدا و این ورزشکاری با استعداد با جانانه نظرова رقابت کرد. چگونه استعداد خوب از یک اوسوتو در لحظه های اول استفاده کرد و ضرب گرفت و بعدا از همان شیوه رقابت نیز استفاده برد. و همین ترتیب قربانگل دستی بالایی را داشت. ببینید پرتاب دویمش بسیار جذاب بود در برابر جانانه نظرова و به همین ترتیب قربانگل حلیمова در فینال هست. در این دسته وزنی رقابت ها باز استعدادها هستند. مولوده اودینایوا هست که یکی از مدعیان برای رسیدن به نشان طلا می باشد، اما فرصت یا وقت داور هست کدامین دستی بالایی را خواهد داشت. اینک دوستان عزیز رقابت ها در دسته وزن تا 90 کیلوگرم را با هم خواهیم دید، جایی که اکمل مرادوف در برابر هماوردش رسولوف رقابت میکنند. دو ورزشگر که از همدیگر شناخت خوب دارند، سعید مختار و اکمل مرادوف برای به دست آوردن مدال برنجی تلاش میکنند در دسته وزن تا 90 کیلو. رقابت نهایی هست دوستان عزیز، جایی که تقدیر مدالیست ها روشن می شود. آنهایی که بهتر و خوبتر زحمت کشیدند آنها مشرف به کسب یکی از مدال های این مسابقات خواهند شد. سعید مختار در مرحله نیمه نهایی نه در قوازمایی بله نیمه نهایی بود که شکست خورده بود. سعید مختار رسولوف از رجبوف شکست خورده بود. رجبوف امیدجان باشد در فینال هست که در برابر حق نظر نظروف رقابت خواهد کرد.
ولی اکمال مرادوف باشد. اکمال مرادوف با آزمایش‌های تسلی بخش رفته بود و در آزمایش‌های تسلی بخش بر کشورف دستی بالایی رو داشت و به همین ترتیب راهی رسیدن به رقابت‌های رده‌بندی رو مشخص کرد و برای کسب امتیاز یا کسب یک مدال تلاش خواهد کرد. این هم یک تلاش بسیار نزدیک و 2 دقیقه دیگر تا پایان وقت اساسی فرصت هست. ورزشگرانی که از همدیگر شناخت خوب دارند، شیدای دویم و سید مختار رسولوف. اکمال مرادوف این ورزشگر تاجیکستانی که تجربه اشتراک در رقابت‌های جهانی و المپی را دارد، اما ببینیم چگونه استعدادش درخشان ظاهر می شود و یکی از پرتوهای جذاب و دیدنی در صحنه رقابت‌های گرند اسلم داشت که ما هم با خوبی یاد داریم آن رقابت‌هایش را. در چمپیونات جهان هم پرتوهای جذاب کرده است. موقعیت ببینید چگونه مسافه نزدیک می شود و به همین ترتیب هر دو هم فرار از حمله های همدیگر می کنند. شیدای دویم با سید مختار رسولوف. سی و 5 ثانیه تا پایان وقت اساسی. سید مختار برای رها شدن از این وضعیت مرکب، ولی وزری برای اکمال مرادوف در آخرین ثانیه های وقت اساسی. اکمال مرادوف به سمت چپ یک حمله از مسافه دور کرد و موفق به کسب امتیاز شد. موفق به کسب امتیاز می شود اکمال مرادوف. و این هم 3 ثانیه پایانی وقت اساسی و به همین ترتیب اکمال مرادوف ببینید در حالی که رقابت تمام شود به همدیگر یک احترام صمیمانه میگذارند و برنده مدال اول برنجی وزن تا 100 کیلو مشخص می شود. در رقابت دیگر باشد امروز رجب برای به دست آوردن مدال دیگر برنجی تلاش دارند و به همین ترتیب از یک اسطوره به مورد استفاده کرد اکمال مرادوف و برنده مدال برنجی شد. برنز اول یا برنجی اول در دسته وزن تا 90 کیلو با اکمال مرادوف تعلق گرفت.
چند ورزشکاران با صحنه رقابت ببرایند. کرامت الله حکیموف این چهره که روی تصویر هست با هماوردش اسمتوف برای به دست آوردن مدال برنجی رقابت خواهند کرد. یادآور میشم که کرامت الله حکیموف در دسته وزن 90 کیلو در مرحله 4 یک نهایی از رجبوف شکست خورده بود و اسمتوف باشد در مرحله نیمه نهایی از نظرов حق نظر شکست خورد و با این حال با مرحله رقابت برای به دست آوردن مدال برنجی شانس پیدا کرد. ولی رقابت های کرامت الله باشند بیشتر شد. در رقابت تسلی بخش باشد یک پیروزی دیگر هم دست آورد. اوچی و یک موقعیت بسیار زیبای و آسوتا با این ترتیب پیاپی ضربه های فنی از سوی کرامت الله حکیموف بود. دو مرتبه بسیار یک کوششی خوب کرد. دو کوششی خوب ولی چندان ثمر آور نبودند. اگرچه توجه تعادل حریف رو برهم زد ولی خوبتر با بالای تتمی فشار نداد حریف رو. یک بار دیگر کرامت الله از مربی بلند اختصاص خارجی تربیت گرفته است. عباس نژاد میگم بالا رو بگیر کار ولی مربی که نظریه گشتن جودو رو بسیار خوب میداند، در توصیه و آموزشش نیز ماهر است و این هم دست پرور او یا شاگرد او که تا اینجا رسیده. ولی قبل از این کرامت الله حکیموف و یک اجرای زیبای آساتا با این ترتیب حلوک معمولی بیرونه و حکیموف کرامت الله با یک وزر دیگر میتواند بخش نوازه بسیار جذاب 9-10 با همین ترتیب کرامت الله برنده مدال برنجی می شود و احسن واقعا آفرین بود کرامت الله که خیلی جهد و تلاش کرد بالاخره برای مدال برنجی را کسب کردن شرفیاب شد. ما نیز تبریک میگیم کرامت الله حکیموف را که واقعا بعد از سالها به صحنه رقابت ها بازگشت و بالاخره در قطار پنجگانه بهترین های دسته وزنی تا 90 کیلوگرم قرار میگیرد. کرامت الله حکیموف قبلا از ایام نورسی تحت هدایت رزق‌الدین رجبوف تمرین میکرد و در کمالات در بزرگسالی هایی که در سن سال بزرگتر با مربی خارجی پیوست محمد عباس نژاد عباس نژاد او را تمرین میدهد و ببینید که در بخش حلوک معمولی سراپا از اوساتو بسیار ماهرانه این اصول را استفاده کرد و شاهد پیروزی چشید. مدال برنجی که به دست آمد واقعا ماهرانه بود. اکنون در دسته وزن تا 100 کیلو رقابت برای به دست آوردن باز یک مدال برنجی دیگر صورت خواهد گرفت و بعد از آن رسمی تقدیم جایزه ها را خواهیم دید.
دوستان عزیز، رقابت ورزشگران دسته وزن تو 100 کیلو برای به دست آوردن مدال برنجی منظور ما و شما خواهد شد. جایی که امام رضا انورزاده در برابر اولوغبک رحیموف قرار میگیرد. دو جوان در حال ظهور و برای رسیدن در ایام سن بزرگسالی و پیوستن به تیم ملی جودوی تاجیکستان. هر کو با کشتی، با اقتدار تمام، با استعداد بیشتر رو آرد و دستاوردهای شایان تحسین به نمایش بگذارد. البته او شایسته معرفی کردن تاجیکستان صاحب استقلال در رقابت‌های بین المللی خواهد بود. تجربه اشتراک محمد رضا در رقابت‌های نورسان و جوانان در مسابقه‌های بین المللی بیشتر هست نسبت به اولوغبک رحیموف. با سادگی و همان ملایمت و با اعتماد و باوری به خویش به همدیگر نزدیک میشوند. سمت چپ موقع زدن یک چنگ بسیار محکم از قسمت کمر حریف. از پس گریبان امام رضا یک اصول داخلی حلوکی بین، اما نتیجه هم در پی نداشت. کنیم دقیقه بیشتر از وقت معمولی. تیمور رحیموف هم در حال نظارت کردن این رقابت است. طبیعی است که برادرش را تشویق میکند. شریف نظریف هم از نزدیک این رقابت ها را میبینند. پهلوانانی که ناماشنا هستند میان سنگین وزن ها و ببینیم در این حاله که به همدیگر نزدیک میشوند چی اتفاق میفته، چی روی داده در پی خواهد داشت این رقابت با هم میبینیم. سمت راست هم بیشتر میل اجرا کردن اصول های مورد نظرشان را دارند، ولی نخستین شده اولوغبک اجرای اصول میکنه با همان سمت مورد نظرش، ولی موفق نمیشه. از تصویر عمومی ببینیم. چنگ بسیار محکمی امام رضا است پشتی حریف، اما موفقیت آمیز نبود.
ستون‌های اساسی است. به نظر می‌رسد که دست بالایی را دارد امروز، اما موفق نمی‌شود. باز یک کارت زرد دیگر شاید در راه باشد و این مراتبه داور هنوز خاموش است، چیزی نمیگوید و رقابت ادامه خواهد یافت. و اولوغبک یک کارت زرد دیگر، نتیجه برابر می‌شود. نتیجه برابر می‌شود دوستان عزیز. هر دو نیز از این نگاه دستاوردشون تا اینجا یک است. تا اینجا آنچه که دارن برابری است. و اوچی بسیار اصول زیبایی چند زدن با داخل پای با وسیله پای را خوب استفاده کرده امروز، اما تا آخر نبود. و بار دیگر اکنون از اوساتو استفاده میکند، اما وزری برای اولوغبک رحیموف و 12 ثانیه دیگر تا پایان وقتی اساسی است. ثانیه تا پایان وقتی معمولی. و به همین ترتیب وقت به انجام میرسد. اولوغبک رحیموف در دسته وزن تا 100 کیلو در فرصت‌های پایانی وقتی اساسی توانست یک وزری به دست بیارد و برنده مدال برنجی شد. یک بار دیگر ببینیم این ضد حمله بود. در موقعیتی که قرار داشت امام رضا اگر دست حریف رو رها نمی‌کرد شاید موفق میشد، ولی چون دست حریف در حال اجرای اصول رها شد، ببینید با همون سمت وقت دست حریف رو رها کرد دیگر موقعیت ضد حمله برای اولوغبک و میان آمد و اولوغبک توانست که با این ضد حمله یک وزری به دست بیاورد. و همین ترتیب دوستان عزیز در دسته وزنی تا 100 کیلوگرم یک رقابت دیگر را برای به دست آوردن مدال برنجی تماشا خواهیم کرد، جایی که حمزه علی رحمتوف داور درجه بین المللی این رقابت را داوری خواهد کرد. و یادآور میشم که آیت الله قمری با لباسای سفید در برابر یونس نوردینوف قرار میگیرد. یونس نوردینوف در رقابت‌های امروزه خیلی شایسته کاری کرد، خیلی خوب بود، کارش عالی بود. ولی ببینیم اکنون در برابر این ورزشگر با تجربه چیکار خواهد کرد. برداشتن زدن آیت الله قمری، ولی راه فرار به این روش بود. یکی از اصولهای معمولی گشتن آزاد که به همین شیوه اجرا می شود. محکم داشتن با دو دست. بعضا در گشتن ملی ما این روش از پرتاب‌ها رو برمشت میگویم، برمشت، که بیشتر ورزشگران سنگین وزن اجرا میکردم همین اصول رو. بوریس نوریدینوف در مرحله دوم رقابت ها یک رقابت بسیار مشکل گذر داشت، اما در آن رقابت مشکل گذر بر فردوس نسیموف با یک وزری پیروز شد. یک کارد زرد بر آیت الله قمری برای اشتباه در
چیکو میکرد آیت‌الله قمری از همان اصولهای گرمشت بیشتر میخواهد استفاده کند. با دو دست سخت محکم حلقه کند کمر حریف رو. این اصول خلاف قاعده ها است دوستان عزیز. این شیوه تپیدن رو با سبک خیرس میگویند، با اصول های عنعنوی و گوشتین های عنعنوی ملت های گوناگون خاص است یا ملت های گوناگون خاص است. از این لحاظ این شیوه تپیدن رایج نیست که دو مرتبه همین آیت‌الله قمری این روش رو استفاده کرد و حلوکی معمولی داخلی باز هم به نتیجه. دیگر به همان شیوه و زیدی حمله. ببینید چگونه پای در همه زیدی حمله ها از دو جانب در دو مرحله تکرار شد، ولی هیچ کدام از آنها برای گرفتن امتیاز شرفیاب نشد. بسیار محکم واریس از قسمت کمر حریف و دست چپ محکم با کمر با اجرا میکند اصول کمری. کاشی وضع رو اما موفق نمی شود. به نظر می رسد که هر دو نیز بسیار ماهر هستند ورزشکارانی که آماده با این مسابقات آمدند. سطح آمادگی خوب گرفتند اکثر آنها که با آنها صحبت می‌کردند. یک مرتبه دیگری پا را ببینید با این روش کمری رقم می‌خورد. احسن، آفرین با این استعداد که واقعا شور و شوق مخلصان را برانگیخت. واریس نوریدینوف این ورزشگر که از شهر و نواحی تابع مرکز در این مسابقات هنرنمایی میکرد. آیت‌الله قمر یکی از پهلوان‌های نامدار کشور را در مرحله به دست آوردن مدال برنجی مغلوب کرد و در قطار پنجگانه بهترین های وزن تا 100 کیلوگرم شامل شد. ببینیم اکنون آن امتیاز چگونه به دست آمده، در حالی که از تکنیک کمر بیشتر استفاده میکرد. یک بار دیگر ببینیم. بله، هم اصول اوچی ماتا و هم کمری و مورد استفاده شد یا همون کاشی وضع در این مرحله ببینید. ولی این پانی بسیار جالب رقم خورد و یکی از رقابت‌های مجلا جذاب بود در این رقابت‌ها که تماشا کردیم. به همین ترتیب دوستان عزیز رقابت‌ها در این تتمی تا جای به پایان رسیدند و در تتمی دیگر رقابت‌ها ادامه دارند و مراسم تقدیم جایزه‌ها در پیش است.
Bapak Sri, Kasabus,